خب خلاصه به هر حال شروع داره میکنیم و عالی. خداوند من امروز هم طبقه 16 نیستم، من طبقه 20 ام راستشو بخوای دقیق بخوای بگی کجا. آره طبقه 20 ام ولی بد نیست جام دیگه. من الان برگشتم و توی حالا این مدتی که الان برگشتم گفتم با مسعود یه کچاپ بکنم. چطوری مسعود؟ چاکریم قربونت. آقا من یه چیزی بگم، طبقه 20 آیدیش اویلیبل، حالا خواستی بگیری روی اینستاگرام. نه مطمئنا همه طبقه ها هست، مثلا فکر کنم 18 17 16 15 رو بخوای بگیری خیلی دومینای عجیب غریبی نیستن. آره چاکریم قربونت، مرسی که وقت گذاشتی و حالا این فرصت شد با هم صحبت بکنیم. حالا بیشترم حالت فرندلی، همونطور که گفتی دوستانه، راجع مسائل مختلف، حالا تکنولوژی، چیزای مختلف. اصلا تو چی کار میکنی؟ میخوای یه توضیح بدی از این کاری که داری میکنی و اینا؟ ما الان واسه چی باید به تو گوش کنیم؟ حتما سوال خوبیه. من حقیقتا حالا از بک‌گراندم بگم که از سن پایین به تکنولوژی و چه میدونم دی اسمبل کردن و کنجکاویت این که آقا ببینم تو این چیه و مثلا تلویزیون خونمون رو سوزوندم به خاطر اینکه بدونم چه میدونم این کابل چی کار میکنه و فلان. از این کار خیلی یعنی گنده‌کاری اینطوری زیاد داشتم حالا، ولی از دید اینکه کنجکاوی بوده. یعنی من تمام اسباب بازیای بچگیمو درشو باز کردم. یعنی اسباب بازی ندارم که مثلا سالم باشه، یه بچه میاد خونمون یه چیز همچین دل و روده همه چیز ریخته بیرون. و حالا بعد با کامپیوتر آشنا شدم، با سافر آشنا شدم، کارهای مختلفی میکردم و خیلی علاقمند به ریاضی بودم، به گسسته، ریاضیات گسسته، به نظریه اعداد، مباحث اینطوری. خیلی دیگه اوج ساتیسفکشن من این درسا بود توی دبیرستان یعنی. که ایران. خب همین، حالا ادامهش گسسته کی علاقه شدید گسسته داره آخه نمیدونم جالب، مثلا سعی میکردم مثال در نیچرش هم پیدا کنم. یعنی نه اینکه مثلا ریاضیات محض اثبات کنید نمیدونم مثلث فلان مثلا جمعش فلان و اینا، نه اونطوری نه، یه جوری که حالا در عین حالی که توی تکنولوژی و توی ریاضیات سعی میکردم ریسرچ بکنم و مثلا سوادمو ببرم بالا، اپلیکیشن رو خیلی دوست داشتم. یعنی آقا چه شکلی اپلای بکنم، این کاربرد اینا خیلی واسم مهم بود. میگفتم آقا ما مثلا چه میدونم، قطعا بیای به من بگی انتگرال چقدر به درد خود، میگم هیچی، یا بگی مثلا چه میدونم اون فرمولای عجیب غریب، میگم هیچی. ولی یه سری مباحث کمک کرد به من که انتخاب رشتم رو هوشمندانه تر بکنم. خب حالا اومدم کامپیوتر و وقتی که اومدم کامپیوتر هر روز گفتم که آقا این شاید من 10 بار دیگه برمیگشتم عقب همین کامپیوتر انتخاب میکردم. حالا درسته ترمای اول و دوم که سه درسای کجا درس خوندی؟ من 1 سال ایران علم و صنعت خوندم، ولی یعنی دنبال دانشگاه مثلا فکر کنم خیلی بهتر بشه، شریف بتونم برم. کنکور رو خراب کردم، مثلا کنکور رو می‌خواستم بیام بیرون از جلسه، خیلی جالب بود ولی حالا رفتم ولی از روزی که رفتم علم و صنعت تو فکر اپلای بودم. من نمونه تو دارم. تو پس نردی. من در یکی از دوستان منم ما یکی از دوستامون که خیلی بت می‌کردیم و شرط بستیم روش که جزء رتبه‌های تک رقمی کنکور خواهد شد. وسط کنکور، اما اوایل کنکور فکر کنم تو 10 دقیقه یه رو به اول حالش بد میشه میاد بیرون از جلسه. و من فکر میکنم دلیلی که اتفاق میفته اینه که اینا انقدر مثلا حساب کتاب باز کردن و کلکولیت کردن و حساب کتاب کردن که مثلا من تا این مدت 3-4 تا تست رو زدم و اگر اون تا اون موقع اون قضیه رو نرفته باشن یهو دیگه کلا ریخت به هم، همش اومد بیرون. دقیقاً. یعنی دقیقاً من مثال اینو میزنم که مثل یه نقاشی که تو شروع میکنی، به یه جایی رفتی، یه جایی شده که میبینی آقا این فایده ارزش پاک کردن رو نداره، من باید اینو کاغذه رو همچین اینطوری بکنم مچاله کنم، یه کاغذ جدید بردارم. یعنی مثلا میگه یه سال دیگه میشینم مثلا پشت کنکور یا همین چیزی. خب اون موقع بابام به من گفت که خب این اصلا کار اشتباهیه، چرا مثلا پشت کنکور بشینی، برو دانشگاه و فلان. ولی میگم خلاصه ترانسفر کردم به یو بی سی که الان همون ونکوور هستم. سال 2016 اومدم و تو این زمان کوآپ انجام دادم. اون اولش نمی‌دونستم که من میخوام ریسرچ بکنم یا مثلا تو اینداستری برم، ولی هر چقدر بیشتر رفتم حالا کوآپ، رفتم سر کار با بچه‌هایی که مثلا توی اینداستری بودن صحبت کردم، علاقم دوچندان شد. اصطلاحاً خیلی شدید شد به پروداکت، به تکنولوژی و اینکه همونجا بود که فهمیدم آقا مثلا اون کدایی که ما می‌نوشتیم الان وقتی فایده داره که الان بره یه مشتری یا یه کسی که هیچ تکنولوژی نمیفهمه از اون استفاده بکنه و یه مشکلی رو تو زندگی روزمرهش حل بکنه. اونجاست که جذاب میشه. یعنی من این کد زدن های شبانه روز رو، حالا میگم اون نرده رو میخوام ازش بیام بیرون،
یعنی دوست دارم همیشه آدمی باشم که تکنولوژی رو مثل یک ابزاری میبینم که استفادهش بکنم یه پرابلم رو حل بکنم. پرابلمی که در حالا مثلا پدر من میگه آقا من یه همچین کاریو میخوام بکنم، من میام میگم آقا این مثلا با یک فرانت اند و بک اند یه محض پروداکتی ساختم، یا هر اگزمپلش خیلی زیاده. حالا به خصوص اینترنت هم که اکسسیبل شده از همه لحاظ، این بودش که باعث شد که حالا چه تو ایران که بودم، خودت بهتر میدونی فضای استارتاپ خیلی رشد کرد و اینجا هم که خب واقعا دیگه اصلا لحظه ایه حالا تو بحث استارتاپ و توی کمپانیا. و حالا خلاصش هم راجع به خودم، آره یو بی سی خوندم، کوآپ رفتم، الان سینیر انجینیر هستم توی شرکت اچ آر پیرول، ولی هیچ وقت اون ساتیسفکشن من توی این نبود که واسه یه کمپانی 9 to 5 کار بکنم. یعنی 9 to 5 کار کردن و صرفا واسه اصطلاحاً گذران مثلا حالا معیشتی، حالا که مثلا یه دستم تو جیب خودم باشه تهش، و در کنارش همیشه یه استارتاپ یا یه کاری، 2 تا استارتاپ حالا کار دیگه میکردم. 3 تا داشتم استارتاپ تقریبا که حالا جدی تر بوده. آخریش یه استارتاپ برای رستوران هاست که حالا یک بخشیش با ریحون اوورلپ میکنه، ولی مثلا رقیب ریحون هم نیست، یا مثلا بگم اینطوری بگم رقیب دوردش و اسکیپ دشیز و اوبریتس هم نیست، چون تو یک فضای دیگه استفاده میشه. حالا اونم جزئیاتش میتونیم صحبت بکنیم، ولی اوورال بیشتر یک حالا فردی که سعی کردم کارآفرینی بکنم و حالا تخصصم تو اینه که در زمان کم بتونم از تکنولوژی استفاده کنم که از هیچی به یک چیز حالا دموئبلی برسیم. حالا بیشتر اونجوری هستش که من خودمو معرفی. اصلا کلا بهتر موقع معرفی کردن استارتاپ ها آدم مثلا نگه که من رقیب دوردش، یا چون الان مثلا دور زمانی شده که مثلا میگن چون ایر بی ام رو میشناسی، مثلا ایر بی ام برای ماشین میدونیم، تا بخوای مثلا بگی من رقیب ایر بی ام ام، اونم تو استیج استارتاپ خیلی کوچیک. یه چند تا پرانتز باز کنم راجع به سری اصطلاحی که گفتی. یکی این که گفتی که وقتی اومدی اینجا با صورت کوآپ شروع کردی. کوآپ چیه؟ کوآپ میشه یه پروگرامی که حالا مثل همون کارآموزی که بچه‌ها توی ایران انجام میدن، ولی تفاوتش با کارآموزی ایران اینه که شما فول تایم تمام وقت میری واسه یه شرکتی کار میکنی. حالا دقیقاً مثل موقعی شما مثلا فارغ التحصیل شدی باید دنبال کار بگردی، نمیدونم اپلای کنی، همه اون پروسه ها رو باید انجام بدی، ولی راحت تر شما رو هایر میکنن. و از اونورم خود دولت یه سری ساپورت های میکنه که باعث میشه که کمپانی ها حاضر بشن کسی که مثلا جونیر هست رو هایر بکنن و بیاد کار بکنه. و اون فضا بود که حالا اصلا همین که من رفتم توی اینداستری کانکشن پیدا کردم، با آدمای مختلف آشنا شدم. فقط هم یاد گرفتن تکنولوژی نبود، یاد گرفتن مثلا پروگرام جدید نبود، از جوانب مختلف با یک محیط، یه چیز لایو واقعی. چون تو دانشگاه من همیشه مشکلی که با دانشگاه داشتم اینه که آقا من یه مثلا به من میگن آقا این تمرین رو بزن، این یه پروژه، این تموم میشه، استاد نگاه میکنه یه نمره میده میندازه دور، یعنی قرار نیست جایی استفاده بشه. اینی که تو میدونی داری یه چیز رو میسازی که قرار نیست استفاده بشه، نمیدونم واسه من شخصا یه خورده همچین حالت این داشتش که خب درسته به هر حال باید آدم یاد بگیره تا یه زمانی به یه جایی برسه که کدینگی بکنه یا کاری بکنه که ارزش داشته باشه. ولی اون قضیه باعث میشد که من یه مقدار انگیزم به سمت اینداستری باشه تا به سمت دانشگاه، یا حالا تو دانشگاه موندن یا ریسرچ کردن، یا کاری که به هر حال خیلی بیشتر زمان میبره تا نتیجهش رو ببینیم. مثلا کاری که ریسرچ میکنی ممکن چند سال باید بشینی تا اینکه من تو اینداستری باشم یا استارتاپ ران کنم، یه فیچر اضافه میکنم، فرداش پس فرداش هفته بعد یا یک ماه بعد مشتریا یک ولیوی از اون میبینن و اون خیلی واسه من چیز رضایت بخشی بود. اصلا اول صحبتت یه چیزی گفتی که خیلی منم باش کانکت کردم، اونم این بود که گفتی مثلا همون موقع که مثلا خیلی علاقه زیادی داشتی به ریاضیات و مثلا به این فرمولا و اینا، دنبال خیلی اپلیکیشناش بودی. دوباره البته من بگم مثلا کلمه اپلیکیشن هم چون همه فکر می‌کنن اپلیکیشن یعنی برنامه و سافت ور و اینا، اپلیکیشن معنای کلمه لغویش کلمه کاربردیه. اپلیکیشن یه چیزی یعنی کاربردش برای یه چیزی یعنی چی. و منم خودم شخصا خیلی این بحث رو داشتم. یعنی مثلا من دیروز داشتم با یکی از دوستان بحث می‌کردم و اینا، بهش گفتم که
آخه من یه دامین خودم رو دیروز گرفتم، دیروز که نه، منظورم که مثلا چند وقت پیش، sohel.x. چون مثلا همه این دامینای .ethereum و .crypto و اینا اومده بود و بعد من دومین خودم رو گرفتم و خب تو پی این گرفتن دومین خودم و اینا خیلی خودم راجع به NFT domains و اینا ادوکییت کردم و بعد فهمیدم که تو مثلا میتونی والتاتو وصل بکنی و بعد به جایی که مثلا چون الان خیلی مثلا این داستانا داره که تو اگه از یه والت به یه والت دیگه پول بفرستی، مثلا از بیت کوین بفرستی با والت ایتریومت، یهو بین میره. بعد تو NFT domain تو تمام این مسائل میتونی حل بکنی و خلاصه حالا سر تو درد نیارم. به اینجا رسیدیم که همینجوری دوستم بغلم نشسته بود، گفت داری چیکار می‌کنی؟ اینو گفتم ببین بشین اینا رو بخون، جا میمونی ها. بعد گفتش که هر موقع خودش مثلا نیاز بود مثلا میشه. مثالش این بود که ایمیل چون الان مثلا نیازه رفتم یاد گرفتم دیگه. گفتم خب نه، من منظورم مثلا دیده تو با دیده من خیلی متفاوته. من اینجوری که یاد بگیر شاید ازش پول داری، نه که عنوان کانسیومر تو استفاده بکنم، اون که معلومه. ولی بحث اپلیکیشنه که وقتی آوردی دنبال که اپلیکیشن های اینا چیه، اینه که خیلی‌ها فکر میکنن مثلا من درصد خیلی از بزرگی از دوستای من اتفاقا تو دنیای تک نیستن. من اتفاقا مثلا اگه زندگی من 100% در نظر بگیریم، مثلا من 80% دوستای من اصلا یه دنیای دیگه، یه 20% که دنیای تکن و اینا. و اون سری خیلی فکر میکنن که این داستان‌های مثلا اینا همش مال کامپیوتر و برنامه‌نویسی و ایناست. و من همیشه مثلا مثالی که میزنم میگم که آقا این آسانسور رو دکمه‌شو میزنی، میدونی چه اتفاقی داره میفته، میاد طبقه بالا یا نه؟ میدونی؟ و اگه تو این مهم رو نفهمی، این ساده رو اگه میخوای نفهمی، اصلا مغز تو چجوری داره کار میکنه، یعنی تو چجوری داری اصلا حتی تو میخوای یه لیوان هم برداری، یه کاری که میخوای بکنی، تو به هر حال تو ذهنت اتوماتیک وار داری این دیاگرام رو وصل میکنی، داری درستش میکنی. تو اگر اینو وقتی اینو نمیفهمی، زندگی یکم بورینگ و همه درا به رود بسته است. تو وقتی یکم خیلی ساده وقتی میفهمی که من دکمه آسانسور رو میزنم چه اتفاقی میفته که آسانسور میاد بالا، چی میشه که تصمیم میگیره آسانسور بره بالا بره پایین، وایس یه سری آسانسورها اسمارت ترن، میفهمونی که آسانسور راست رفته، یکی نمیاد بالا. تازه وقتی ذهنت وا میشه که این مسائل خیلی ساده رو حل بکنی و تو دنیای کار و برنامه‌نویسی و اینا هم که میدونی هیچ مشکلی خیلی خیلی بزرگ نیست. یعنی ایلان ماسک هم اگه داره شاتل هوا میکنه، آخرش مشکله از دور که نگاه میکنه خیلی مشکل بزرگیه، ولی وقتی واردش میشی هزار مشکل ساده خیلی کوچیکی که تو باید حلش بکنی. و تو یه بار وقتی میفهمی که یک مشکل ساده کوچیکو چجوری باید حلش بکنی، حالا ریگاردلس اف این که چقدر اون مشکل اون قضیه بزرگه مهم نیست، از دور خیلی ترسناکه، واردش که بشی باید تبدیلش کنی به یک سری مشکل فوق العاده ساده‌ای که بتونی همین الان اکشنش رو تیک بکنی دیگه. و تا زمانی که تو اینو یاد نگیری که یه دکمه آسانسور رو چجوری میخوای بزنی، چه اتفاقی میفته، چشت اپلیکیشن کاربرد نمیبینه اصلا. یعنی تو که گفتی مثلا من انتگرال رو دیدم دنبال اپلیکیشنش بودم، اونجاست که یهو چشت باز میشه که او من الان اگر بخوام این کارو بکنم، این کارو میتونم بکنم، بعدش میتونم برم پشتش اون کارو بکنم. یعنی تو وقتی فهمیدی آسانسور میاد، بعدن جهر ثقیل میسازی دیگه، جهر ثقیل که ساختی بعدن نمیدونم هواپیما شاتلش میکنی دیگه. یعنی هی تو مشکل اولین بار خیلی گنده به نظر میرسه، ولی بعدش یواش یواش که میری توش میبینی هزار مشکل. صبح که ایلان ماسک پانش مثلا شاتل سالف کنه، صبح احتمالاً وایسادن دارن مثلا بحث سوختو دارن حل میکنن. دقیقاً همینه. آره این حالا مسئله که میگی یه مشکل بزرگتر رو تقسیم کنیم به مسائل کوچیک‌تر، حالا اصلا یک نوع حل مسئله توی ریاضی همون ریداکشن دیگه، اصلا یک اصل ریاضیه که من دوره همین رو دارم میگم. یعنی اونو من به این دلیل دوست دارم میرم دنبال میکنم که میتونم استفادهش بکنم در یک ریل ورلد سناریو، یا حالا همون اگزمپلی که آقا دیگه آسانسوری که هر روز ممکنه باش بالا پایین میشی، یا هر چیز دیگه‌ای که تو این دنیا، و هم برمیگره به اون قضیه که شما یه مشکل بزرگ رو باید اینکه بدونی چه شکلی بیا اینا رو اصطلاحاً افراز بکنی، پارتیشن بکنی به مسائل کوچیک‌تر و اون کوچیک‌ها رو حل بکنی، و بعد حالا دیواید اند کانکر هست، الگوریتم‌های مختلفی هست که کوچولو حل میکنی و بعد اینا رو دوره جمع میکنی میاری بالا و واقعا میبینی که بله ممکنه در بیگ پیکچرش اون گوگل ارث ویو از بالا نگاه میکردی خیلی چیز عجیب غریب و حل نشدنی بود، ولی کوچیک که زوم کنی کوچولو حل بکنی بیای بالا میبینی واقعا نشدنیه. و حالا یه جوری هم بعد رب پیدا میشه کردش به همون مبحث MVP که خب اصلا داستان چیه که ما چرا مثلا اگر اوکی ما یه ویژنی داریم که در دراز مدت یه همچین پلتفرمی رو بسازیم، یه همچین محصولی رو بسازیم، اگه بخوای بری دنبال این که یک کله بری چه میدونم 100 تا فیچراشو
بزنی مثلا 3 ماه بری دیزاینر، همون روز اول همه چی رو پرفکت و اینا بری و اینا، یهو به یه جایی میرسه که میبینی یه تایم زیادی گذاشتی، هیچ فیدبکی نگرفتی و می‌خواستی به شکل آبشاری، حالا واترفال هی گفتی آقا بذار بهتر بشه بعد بریم به مشتری نشون بدیم، بذار یه ذره دیگه بهترش کنیم. حالا چند تا شانس هست، چند تا اتفاق هست. یکی این که اصلا ممکنه انقدر شما بری تو دل قضیه که گم بشی تو قضیه و اصلا بیخیالش بشی. یعنی بوده یه ریت این قضیه بوده که یهو یه چیزو شروع میکنن، اونقدر هی خواسته تو فیچر اضافه کردن، دوری فیچر اضافه کنه، این لیرها رو رفته جلو که تو فیچر گم شده. یه حالتش هم اینه که آقا شما به هر حال این چیزی رو که شروع کردی ممکنه 100 نفر دیگه هم دارن بهش فکر میکنن. اگر فکر میکنی که یک ولیوی توش هست و شما میتونی یه ولیو پروپوزیشنی انجام بدی، به نظرم باید زودتر یک پروتوتایپی آماده کنی، یک محصول کوچولو آماده کنی، یه چیزی که مینیمم وایبل پروداکت که آقا مشتری، حالا هر کی که هست مشتری تو باید بشناسی. حالا میگم این استپا رو گذروندی که چه میدونم آیدیات رو سرچ کردی، همون کار کردی، بتونی زودتر به دست مشتری برسونی، اکزیکیوتش کنی، اجراش کنی و فیدبک بگیری. اون بازخوردهای مراحل اول خیلی کمک میکنه که شما اصلا دیوار رو صاف بری بالا، چون در نهایت هم داری محصولی رو میسازی که مشتری استفاده بکنه، نه اینکه من چه میدونم من ممکنه خیلی حال بکنم با فیچر مثلا 5 و 6 و 7 توی لیستم که اصلا 5 و 6 و 7 رو واقعا مشتری حال نمیکنن، مشکلی هم حل نمیکنه، من شخصا حال میکنم. خب چه فایده؟ من که واسه خودم نمیسازم که، یا شما که مثلا ترایب رو برای مثلا اینترنال خودتون فیچر اضافه نمیکنید. قطعا هدف اصلیه که مشتری‌ها چی میخوان. ببین مسعود، این قضیه چی بسازم، چه جوری بسازم، از کجا شروع بکنم، به نظر من خیلی قضیه بزرگیه و یه مقداری شاید مثلا آدم بیاد بگه که خب اول MVP رو بسازین، خیلی داون پلیش کرده قضیه رو، چون هنوز که هنوزه بعد از این همه سال که مثلا توی دنیای پروداکت دیزاین و اینا من بودم، هنوز که هنوزه این قضیه برای من خود من خیلی باز نشده، میدونی، و هر روزم دارم یاد میگیرم. یعنی هر بار که ما داریم بکلاگ رو گروم میکنیم و تصمیم برای فیچر بعدی داریم میگیریم، هر بار باید از یه دید دیگه اومد. و به نظر من این قضیه، این که چی بسازم، کی بسازم، از کجا شروع کنم، چطوری بسازم، حتی فقط هم مال زمان اولیه استارتاپ یا شروع کردن استارتاپ نیست. هر بار، اصلا هر صبح که خواب پا میشی تقریبا از اون تو دو لیستی که جلوته از کجا شروع بکنم هست. یعنی از قورباغه رو کجا کی قورت بدی شروع میشه تا کجا باید بری. و منم البته یه مقداری کانتروورشال خودم فکر میکنم. یعنی من خود جزء اون دسته از آدمایی تو کمپانی هستم که تقریبا چون یکم باید بوک نیستم، یعنی نسبت به اون چیزی که کتاب گفته رفتار نمی‌کنم، یه مقداری کانتروورشال ترم هستم نسبت به اینکه بابا این چیزایی هم که سوال میگه مثلا دریوری میگی اصلا. میدونی منتهای مراتب مثلا ببین جالبیش اینه که برای هر آرگومنت یک آرگومنت دیگه هست. میدونی کانتر آرگومنت. یه زمانی هست میگی، یه زمانی هست مثلا میگن که آقا چیزی باید بسازی که مشتریت استفاده میکنه، نه چیزی که خودت میخوای. کانتر آرگومنتش این هم هست که چیزی که خودت درست میکنی رو بقیه استفاده میکنن، چون تو میدونی چی میخوای، برای خودت داری درست میکنی. بهترین کسی که میفهمه چی باید درست کنه و پین پوینت های پرابلم رو میفهمه تو اون حالته. ریحون نمونهش این بود مثلا. میدونی مثلا برای ما نمونه ریحون یکی از نمونه‌های خوب مثلا ما که دلیلی که اولش خیلی توی داستان یو ایکس و یو آی و اینا خیلی خوب بودیم و تونستیم یکم مارکت شیر بگیریم مثلا، این بود که چون خودمون از ریحون سفارش میدادیم، همون قسمت دیگه اعصاب خودمون تو پروسس چک اوت و پیمنت و اینا به هم میریخت و بعد درست میکردیم. خود منم آدمم دیگه، من همون تجربه رو میخوام بدم که به یک نفر دیگه میخوام بدم. من اگر تو ماشینم تاکسیم نیم ساعت دیگه میرسه، سریع میخوام تپ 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 بکنم، یه دستم فرمونه، میخوام تپ تپ بکنم پروسسم تموم بشه. یه نمونه دیگه داریم ترایب. الان این صدق نمیکنه، میدونی، چون الان ما تیپ پروداکتمون ترایب به خاطر اینکه یک کامیونیتی پلتفرمی که خیلی بزرگه، اوپن اندده. یعنی تو میتونی از فیچر چت بزنی تا فیچر مثلا ویدیو و همه هم میخوان، هم به هر کی بگی چی بزنم، یعنی بخوای بگی آرگیو هم بکنی با یوزرت، برو صحبت کن با مشتریت، برو صحبت کن، همه اینا رو میخوان. اونجا یه مقداری دوره بحث عوض میشه. اونجا اینجوریه که کی پول میده بابت این، میدونی، یعنی همه که اینو میخوان و معمولا هم اونا که خیلی حرف میزنن و خیلی ریکوست فیچر دارن و
این داستانا معمولا جزو اون دسته از آدمای هابیست و کریئتور و اینان. تو میخوای بیزنس ها پول بگیری، بیزنس ها هم خیلی تو این دنیا نیستن که حالا من بیام تو فروم برای تو بنویسم و بیام ریکوست بدم با تو صحبت، من خودم کار دارم، میدونی اومدم تو رو اصلا از سافر تو استفاده کنم که دیگه این بحثا رو نداشته باشم. واسه همین یه درصد خیلی کوچیکی از یوزرها و ارلی اداپترها تو ولی پیدا میکنی، ولی اون موقع آرگومنت عوض میشه که خب من دو تا دسته یوزر دارم، دو دسته پرسونا دارم، اینا پول میخوام بدن، اینا پول نمیخوام بدن، یا اونا هم پول میدن پول ندارن. ولی تو میرید سمت اون کسی که مثلا الان تو ترایب ما کاملا اصلا همین قبل از اینکه من الان وارد این میتینگ با تو بشم، تو میتینگ قبلی که بودم تمام بحث این پرسونا بود که ما باید یه دسته از یوزرایی که خیلی دوستشون هم داریم، خیلی هم دمشون گرم، خیلی هم به ما فیدبک دادن از روز اول هم با ما بودن، متاسفانه ما نمیتونیم ساپورت بکنیم چون تا ابد همه چی میخوایم، پولم که ازتون در نمیاد. میدونی ما میریم سمت اینا که ازتون پول در میاد، چون تجربه هم کردیم یعنی تجربه کردیم که یه چیزی میسازی خیلی هم باحاله و زیاد دیدیم که چیزی میسازی که خیلی باحاله، پول ازش در نمیاری، بیزنست میمیره به زودی. میدونی و واسه همین فقط خواستم اینو بگم که همون حرفی که خودت زدی، برای هر آرگومنت یک کانتر آرگومنت هم هست. مثلا یه آرگومنت بزرگترش که تو دنیای مثلا من الان خودم شخصا با جون و دل لمس کردم، با خون و استخون، با پوست و استخون، با پوست و استخون لمس کردم MVP که مینیمم وایبل پروداکت، یا اون مینیمم چیزی که باعث میشه تو پروداکتت یه سیر تکاملی کامل بتونه انجام بده تا یه کاری رو حل بکنه. حالا یعنی یه چیز خیلی نساز که هیچ کاری ولی نمیکنه، یعنی مثلا ماشین ساختی، یه ماشین بساز راه بره حداقل، نه یا راهنماشو بهتر کن، بوقشو خفن بکن، یه چیزی اول بساز راه بره، کار A تا B رفتن رو حل کردی، بعد یواش یواش بهترش بکن. ولی مثلا میتونی حتی یه زمانی آرگیو هم بکنی که پروداکتت مثلا چی هست. تو یه زمانی مثلا پروداکتت اگه روزای مثلا الان یه آرگومنتی من داشتم تو توییتر میخوندم که تو سال 2000 مثلا تو 2010 تا 2020 تعداد کمپانیایی که از 0 تا 1 بیلیون دلار والویشن رو رفتن، مثلا فیسبوک، مثلا اینا زیر 5 فیسبوک تو 7 سال مثلا اینا به 10 بیلیون والویشن رسیدن، استرایپ، ایر بی ام بی. و الان ولی اینطوری نیست. حالا دلایل خیلی زیاد، پندمیک، کامپتیشن، مارکت، همه اینا هست. ولی همینو میخوام میگم انقدری پوینت هست که باید آدم بررسی بکنه. یه زمانی هست تو مثلا میگی MVP مثلا تو فیچر رو فقط بسازی کار بکنه، کار یوزر را بیفته، حله. میدونی اون مال یه زمانی که مارکت رقیب توش نداری، مثلا میدونی اومدی فقط کار یوزر داری حل میکنی و اونم حال میکنه. یه زمانی هست مثلا الان کلمه MVP به مثلا مینیمم وایبل پروداکت، به مثلا مینیمم لاوبل پروداکت، یعنی مینیمم لاوبل بودن یه پروداکت دوست داشتنی که تو بتونی ارلی اداپتر تو بگیری، بتونی اون فنای اول تو بگیری و بعد با اونا رشد بکنی. و به نظر من این یه چیزی نیست که بتونی اپلایش بکنی به هم. اصلا دلیلی که مهمی چقدر باهوش باشی تو دنیای استارتاپ به نظر من همینه. یعنی تو هوش و ذکافتو که میخوای، تجربه هم میخوای و قدرت وصل کردن داتا به هم دیگه، برای اینکه بفهمی توی این شرایط الان مینیمم MVP معنیش مینیمم لاوبل پروداکت، توی این فیچر معنیش مینیمم وایبل پروداکت، توی اینجا معنیش اینه. و نمیشه یه دوتا کتاب بخونی اینا درات. و این چیزی که من بهش رسیدم و هنوزم تا به الان داریم باش دیل میکنیم، یعنی مثلا هنوزم باید بحث بکنیم تو شرکت. موافقم. آره من یه چیزی رو حالا توضیح بدم راجع به چیزی که گفتم که مثلا ببینید مشتری چی میخواد اونو بسازی. این قطعا یه چیز بالانسی باید باشه. یعنی من میخواستم فقط صرفا اون رو بگم که آقا این که ما بشیدیم چشم بسته توی آفیس در رو ببندیم و کد بزنیم، سافر بزنیم، پروداکت بسازیم و دیتا دریون انجام ندیم، یعنی ما ندونیم که آقا حالا اصلا ریسرچ درستی نکرده باشیم. من می‌خواستم بگم اون رو سعی کنیم ازش فاصله بگیریم. ممکنه خیلی فیچرهای هست. خب منم بحثم با تو همینه دیگه. من دلیلی که حرف تو قطع نمی‌کنم حرف تو، ولی دلیلی که می‌خوام از این جمله جدا نشیم به خاطر اینه که اون حرفی که تو داری میزنی از این حرفاست که انقدر درسته نمیشه باش مخالفت کرد. میدونی یعنی نمیشه. آخه مثلا تو نمیتونی به یکی بگی که نباید بریم مثلا با مشتری صحبت چون من آخه اینی که داری تو میگیم دقیقاً پوزیشن من الان تو شرکته. من همه اینطوریان که آقا بریم با مشتریامون صحبت کنیم. من اتفاقا اونیم که چه حرفی داری الان بریم مشتری بزنیم. تو مثلا میگی در رو بریم ببندیم، ولی فقط به خاطر اینکه بخوام حرفمو بگم که منظورم از این جمله چیه اینه که
بیا اول از تو بپرسم، پروسه فیدبک گرفتن شما چطوریه؟ یعنی مثلا تو وقتی میگی آقا درو نبندیم، خودمون کورکورانه بریم یه چیزی بسازیم، این فیدبک رو چجوری میگیرین؟ آره حالا من توضیح میدم. ببین کتاب مام تست رو حالا ممکنه خونده باشی یا حالا واسه بچه‌ای که مثلا بخوان، یه چیز 30 صفحه‌ای خیلی کوتاهه که یکی از بچه‌ای که حالا من استارتاپ کار کردم بهم معرفی کرد، خیلی جالبه. داستانش همین موضوعی که میگی رو داره میگه که چه شکلی فیدبک بگیری و چه سوالاتی رو بپرسی. میگه آقا تو فرض کن یه چیزی رو ساختی می‌خوای بری به مامانت دمو کنی. خب مامانا معمولاً آدمایین که مثلا میگه خب بچه‌مه، از روی دلسوزی میخواد بگه نه خوبه، خیلی هم عالیه، موفق میشی، ولی اون حرفه چیه؟ میگه که آقا مام تست داره میگه که شما چه شکلی سوال بپرسی، چه سوالاتی رو بپرسی که حتی مامانت اون جوابی که به تو میده رو تو بتونی استفاده کنی. یعنی مثلا میگه تو اگه یه رسیپی میخوای، یه رسیپی اپ میخوای بسازی، جوری باید سوالت رو بپرسی که مامانت هم خیلی آنست، به صورت کاملا بدون هیچ جانبدارانه بودن، حالا آن بایست و خیلی رو راست بیاد بگه آره مثلا اینطوری مشکل منو حل میکنه، یا بذاری اون ببینی چی میخواد بگه. من حرفم بیشتر از اون بابته که شما محصول درست رو بسازی، حالا یعنی در building the right product، یعنی این بیشتر راجع به اون داشتم صحبت میکردم. ولی خب خیلی وقتا واسه منم شده که من میشینم همون که میگی مثلا میبینم فلان چیز اعصابم خورد میکنه، فلان چیز دیزاینش میتونه بهتر بشه، فلان چیز مثلا ممکن نایس تو هاو، یه انیمیشن، یه که مشتری هم مثلا نگفتم چیزی رو، ولی میبینم در دراز مدت یه خیلی خیلی جذب مشتری رو راحت تر میکنه، مشتری خوشش میاد. یعنی اون چیزا هم هست که به هر حال اون نوآوری، اصلا نوآوری خب قضیهش هم همینه. به هر حال ما تحقیق میکنیم، کتاب زیرو تو وان میگه آقا از 0 رو بکنی 1 تا 1 رو بکنی n، اینا کاملا دو تا چیز متفاوته. و اون به نظرم اون مرز است که خیلی مهمه که شما نه زیادی از این ور پس بیفتی نه زیادی از اون ور. حالا راجع به که میگی چه شکلی فیدبک میگیرید، مثلا یه مثالشو بزنم. ما واسه همین آرچی، حالا اسم استارتاپی هستش که کار رستورانا میکنه، داستان حالا من یه خلاصه بگم و اون سوال تو هم جواب بدم. کاری که ما میکنیم، ما میایم یه جوری از دیجیتال منیو که شروع کردیم 2 سال پیش که اول کووید بود، کیو آر کدایی که روی میزا شما اسکن میکنی و منو رو میبینی، بعد آنلاین اوردرینگ اضافه کردیم، تیبل اوردر اضافه کردیم، چه میدونم کار دیگه اضافه کردیم. رستورانا آندر استاف بودن، کم بود گارسوناشون، شما دیگه میتونستی همونجا پی کنی، تیپ بدی، همه کارو بکنی. بعد اومدیم وایت لیبل وبسایت دادیم، یه کار مثلا کاری که شاپیفای میکنه شما واسه محصولتون. ما میگفتیم آقا شما دوردش رو داری، دوردش داره 30% ازت میگیره، بیا از محصول ما استفاده کن، ما برند خودتو بذار، همه جاش برندش لوگوش مال خودته، رنگای خودت. دقیقاً وایت لیبل میری و به جای اینکه بیای 30% بدی، بیا 3% به ما بده، مثلا 5% به ما بده، ما فقط یه مانثلی سابسکریپشن ازت میگیریم. و اینو واسه مختص رستوران ها، یعنی واسه رستوران ها، و محصول میشد اون غذا. شما مشتری جدیدو از مثلا دوردش و اسکیپ و اینا میگرفتی، ولی ما یه سری مثلا لویالتی داشتیم، یه سری پروگرامایی داشتیم داخلی که میگفتم خب به این یارو بگو که تو مثلا اون پانچ کاردا رو حتما دیدی که بابل تی میری یه دونه مهر میزنه رو کاغذ. ما مثلا اینو اینا رو یکم توضیح بده که اونایی که تو ایران دارن گوش میکنن بفهمن مثلا دوردش کی هست، چی هست این. آره حالا اینم که گفتم کامپتیشن دوردش نیستیم یا هستیم، آره قطعا. اصلا حرفم فقط اینه که ما تو زمین بازی اونا نیستیم، یعنی ما که اصلا خیلی اسکیل. نه اتفاقا اولش هم گفتیم نیستیم، یعنی همون یعنی میگم حتی مقایسه هم بیشتر موضوع اینه که یعنی زمین بازی اونا اصلا تو بحث دلیوری بیشتر، تو بحث مثلا حالا پیکاپ هم بعدن کار کردن، ولی بیشتر رو دلیوری خیلی فوکس دارن که خب اتفاقا دلیوری هم یکی از چیزایی بود که توی کووید خیلی رستوران رو نجات داد. ولی حالا کلیت چیزی که گفتی توضیح بدم، دوردش یه چیز مثل اسنپ فود ایران، مشابهش حالا توی کانادا اسکیپ دیشیز هست که حالا بیسش هم مال فکر میکنم انگلیسی هست که حالا رفته تو کشورهای مختلف با برندهای مختلف، همش هم اون لوگوی خاص خودشو داره ولی با اسمهای متفاوت. توی مثلا اسکیپ دیشیز مگه مال این بچهای وینیپینگ نبود؟ اون کانادایی بود. همونه. ولی کمپانی انگلیسی اومده خریدتش و حالا با اون لیبلینگ و چیزای خودشون گذاشتن. ولی URLاش حالا مثلا هر کشوری به یه اسمه. مثلا تو کانادا اسکیپ دیشیز، تو آمریکا نداریم مثلا اسکیپ دیشیز، یا تو مثلا مارکت انگلیس یه چیز دیگه است. اصلا دوردش اولش فقط فلیت دلیوری بود،
میدونی. بعد اونا الان تبدیل شدن به آنلاین. هر کی از یه سرنخی رو گرفته ولی آخرش همه به یه بازی میرسن. آره دقیقاً. و حالا کلیت قضیه اینه که این کارهایی که حالا اونا انجام میدن، دوردش حالا میگم مشابه اوبر ایتس و اسنپ فود و توی کار دلیوری، ولی الان دوردش هم داره وایت لیبل میده، ولی خب آخرش یو آر ال خود وبسایت خود، یعنی مثلا سایتش فکر کنم order.online همچین چیزیه. ما حتی دومین هم میزدیم به اسم خود یارو، یعنی همه چی رو میکردیم که مال خود یارو باشه و اینم اتوماتیک بود دیگه. سیستم بودش که مثلا تمپلیت وبسایت میومد بالا و شما میتونید استفاده کنید. ما ایران مثلا این کارو می‌کردیم، یعنی مثلا دومین مثلا بگو مثلا چلو کبابی گلی، بعد مثلا اسمش چلو کبابی گلی.com بود، ما دومینشو می‌خریدیم بعد ریدایرکتش می‌کردیم به منوی ریحونشون. متوجهم. چون هم SEO جوس SEO رو می‌خواستیم، اون جوهره SEO رو می‌خواستیم، هم این که میک سنس هم می‌کرد دیگه. بعد پس فرام لاکین هم می‌کردیم مشتری‌ها رو. آره اونم اتفاقا یه کلکیه که میزنن بعضی از این، یعنی تو وقتی میری دمو هم موقع دومینش هم گرفتی یا حالا رو آفر میدی، یعنی تو آفر پکیجت همه اینا رو کنار هم گذاشتی. حالا کلیت قضیه، حالا برگردم به اون صحبتی که گفتی چه شکلی فیدبک میگیریم. خلاصه آرچی مجموعه پروداکته که تو زمینهای مختلف به رستوران ها کمک میکنه پروسه های مختلف رو اصطلاحاً راحت تر بکنه. حالا از دیجیتال منیو شروع کردیم، آنلاین اوردرینگ اضافه کردیم، از وبسایت بهشون میدیم، رزرویشنز، ویت لیست. حالا اینم دوره میگم که این اسکیل هوریزونتالی هم خودش یه مشکلاتی داره، یعنی اون ما یه جوری هوریزونتالی رفتیم جلو و حالا اونم دوباره یکی از اشتباهات یا حالا یعنی دوباره اونم بالانس خیلی توش مهمه، بعداً صحبت می‌کنم. و حالا داستان این بودش که ما دنبال این بودیم که هی مشتری جدید بگیریم. مشتری جدید هم هر کدومشون میگفتن آقا ما اینو می‌خوایم، ما اونو می‌خوایم، ما اونو می‌خوایم. ما افتادیم توی لوپی که هی بریم فیچر بزنیم، هی بریم پروداکت جدید بزنیم. دیگه اصلا اسمش فیچر نبود، دیگه اصلا یک فضای جدید بود. مثلا توی رزرویشنز ما اوپن تیبل رو داریم که خیلی خفن داره کار میکنه، یا اکسپلور تاک یه وبسایتی که اونم فکر کنم 400-500 میلیون دلار والویشنش بود همین اخیراً. خلاصه این که حالا ما دنبال این بودیم که یه دونه سروی واسه یه رستوران ها انجام بدیم. حالا اینکه میگی چه سوالاتی پرسیدیم و چه شکلی دیتا گرفتیم از رستوران ها، پی این بودیم که آقا شما میری رستوران غذا تو میخوری، هیچ وقت اون لوپه نیست که آقا شما مثلا حالا چرا ممکنه بری تو گوگل ریویو بذاری، ولی یه سیستم یک پارچه‌ای که شما که غذاتو خوردی بتونی ریپلای بزنی بگی آقا مثلا این الان برنجش اصلا خوب نبود، یا این مثلا این دسرش فلان بود. واسه چی خوبه این؟ یکی این که اون ترانسپرنسی رو میاره واسه صاحب رستوران. مثلا صاحب رستوران که ممکنه هر روز نباشه تو رستوران، شما یهو میبینی تو مثلا روز یک شنبه 20 نفر اومدن گفتن که آقا حالا اونم میگم که چه شکلی مشتری میتونه سابمیت بکنه اون ریویوشو. 20 نفر اومدن گفتن که آقا مثلا خورشتاتون مثلا خوب نبود یا برنجتون خوب نبود. خب تو با دیتا میری بالا سر اونی که مثلا تو کیچنه و میگه آقا ببین مثلا اینا این مشکلی بوده، یه هر چیزی هست حل بکنیم، میخواد اینکه کیفیت رستوران رو بالا نگه داره. خب ما اینو شروع کردیم در فرم های مختلف. اینم دوره تکنیکی هست، مستقیم نباید بگی که من میخوام اینو بسازم به درد میخوری یا نه. شروع میکنی با اون مشکلات، یعنی ببینی اون پین پوینت اونا چیاست و میگی که آقا این چقدر مهمی که تو شفافیت آشپزخونه داشته باشی که آیا کیفیت غذات مثلا. بعد این ریویو رو هم پابلش می‌کردین رو وبسایت یا فقط مستقیم می‌فرستادین؟ نه حقیقت داخلی بود، داخلی استفاده می‌کردیم. اینا رو مثلا چیزایی نبودش که مثلا ما پابلش بکنیم، ولی مثلا حالا از استرانگلی دیساگری تا مثلا استرانگلی اگری دیدی که حالا مثلا واسه سیستم آره اون NPS یا نت پروموتر اسکور حالا چیزا هم استفاده میکنن واسه مثلا یوزابیلیتی اسکیل هم هست، سیستم یوزابیلیتی اسکیل هم یه همچین مشابه این که ببینید شما یه محصول چقدر قابل استفاده است، یه همچین فرمی مشابه این. خلاصه ما سعی میکنیم اون مشکل رو صحبت کنیم که آقا اینا چقدر ارزش قائلن که بدونن مثلا اون شفافیت رو داشته باشن. میدیم آقا نمرات بالا میدن، چه میدونم تو موارد مختلف. بعد به اونجا میرسوندیم که آقا الان شما یه همچین سروی داشته باشید. حالا سروی چه شکلیه؟ مشتری که وارد رستوران میشه اگر خودش اسکن میکنه، خب مثلا اوردر میده که خب فون نامبر شما داریم، حالا یه سری کانسنت و این چیزا هم هست. اگر اسکنی نیست، ما بعضی رستوران اگه ببینی هم ورودیش واسه ویت لیستش هم که شده، حالا حتی خیلی وقتا ویت لیست هم نیست خالیه ولی فون نامبرتون میگیره، یه شماره میگیره. ما یه شماره میگرفتیم و قضیه این بودش که مثلا 1 ساعت 1 ساعت و نیم 2 ساعت یعنی ایده این بود
2 ساعت 1 ساعت بعد اینکه شما غذا یعنی توی ویت لیست اد شدین و نشستین سر میز، یه ایمیلی یا ببخشید یه اس ام اسی میره که میگه آقا مثلا تجربه شما چطور بود از اینکه امروز اومدید رستوران، و یه فرم خیلی کوتاه، حالا لینکو کلیک میکرد، هیچ لاگین و هیچ چیزی نبود و مثلا میزد آقا آره مثلا از 1 تا 5 من نمره 4 رو میدم به دسر، نونم 1 تا 5 نمره فلان میدم، یه چیز بیسیک اینطوری. یوزر برای چی باید این فرمو پر میکرد؟ سوال خیلی خوبیه، باریکلا. داستان برمیگرده به همون لویالتی و اون پوینت و این چیزا که شما مثلا همین میگه که یوزر رستوران، خب دقیقاً سوال همین پیش میاد که رستوران میگه چرا باید یوزر اینو پر کنه. ما اون بحث دیجیتال پانچ کارت حالا که الانم توضیح میدم که داستان همون امتیازاست که جمع میشه تو، حالا تو بازی‌ها هست، توی اسنپ داره که میگه آقا شما مثلا از ریچوال این کار عالی کرد. ریچوال خیلی خوب گیمیفیکیشن رو درست کرده توی کانادا. دقیقاً اون گیمیفیکیشنه. حالا شما اون پوینت ها رو میگیری، بعد پوینت ها که از یه حدی شد، حالا چه میتونه پانچ کارت باشه یا میتونه هر نوعی پوینت بیسد هر جوری که میخواد، مثلا از مثلا 50 تا باشه، بگی آقا حالا مثلا 1000 تا شد، تو سفارش بعدی شما $10 بر فرض مثال تخفیف میگیری، یا یه دیلی به شما میدیم که بقیه نمیتونن بگیرن. یه داستان همونه که شما کاستومر ریتنشن ریت رو بالا نگه داری، مشتریت بمونه توی یه لوپی و مشتری نیاد یه بار یه غذا بخوره بره، بتونی نگهش داری. خب حالا ما داریم چند تا مسئله رو همزمان حل میکنیم. مسئله شماره 1 اینه که رستوران شفافیت نسبت به کیچن داره با این اطلاعاتی که میاد. مسئله شماره 2 اینه که مشتری خوشحال میشه از این. حالا میگم ممکنه یه درصد خیلی زیادم جواب ندن، ولی مثلا ما میگیم تو 100 تا اگه 10 تاشون هم این فرمو پر کنن، در دراز مدت یک دیتایی بوده که حرفم اینه، دیتایی بوده که کالکت نمیشده و این دیتا رو شما کالکت میکنی، بر اساس اون میتونی تصمیم گیری کنی، میتونی مثلا کارهای دیگه بکنی. و خب حالا ما اینو میدونیم که خود رستوران اونر وقت نداره بیاد هر روز داشبوردمون رو چک کنه، آقا مثلا این چی گفت فلان. قضیه اینه که شما بیاید تا اینا رو تا اونجایی که میشه خلاصه کنی، جمع و جور کنی و در قالب مثلا یه فرمت خیلی ساده، مثلا فرض کن ویکلی یه دونه ایمیل بفرستی، یا حالا یه حالتی که بگی آقا مثلا الان اینطوری بوده وضعیت رستورانت، یه حالت مثلا سامری تو. و قضیه همونی که آقا شما ثابت کنی به رستوران که داری تایمش رو سیو میکنی، یا حالا تو هر اینداستری دیگه. حالا یکی از پادکستاتم گوش میدم داشتی میگفتی که مثلا بگی الان مثلا چه میدونم تو الان ماهی $100 داری هزینه میدی واسه یک کاتگوری خاصی، بیا ماهی $30 به من بده، شما اون $100 نباید بدی برفرض. یه جوری اینو بهش بتونی برسونی و متوجه بشه یارو که از در نتیجه استفاده کردن از این محصول تو هم تایم سیو میکنه یا مانی سیو میکنه، یا اینکه چه میدونم به جای اینکه 5 تا کارمند داشته باشی میتونی 4 تا کارمند داشته باشی، حاضر میشه که تست بکنه، حاضر میشه که استفاده بکنه. و یه سری از اینا خوبیش اینه که وقتی توش بیفتن، حالا مثلا اون لویالتی و اینا، به این راحتی هم رستوران نمیتونه سویچ بکنه از ما، چون میدونه که مشتریاش پوینتاشون رو سیستم ماست. میدونی چی میگم؟ من چند سوال ازت بپرسم برای اینکه این در درست بفهمم. اول از همه این ایده آرچیو شماها درست کردین به عنوان یه سایت پراجکتته، جدا از این که توی اون شرکت اچ آر رایس کار میکنی، اینو رایس پیپل داری کار میکنی، اینجا یه پراجکت سایت دارین که بعد از اینکه سر کار میرین اینو با چند نفر درست کردین و چه سالی؟ آره اینو ما اپریل یا می 2020 بود، اولای پندمیک بود شروع کردیم و استارتاپ یعنی کمپانی همه چیش استابلیشته و مثلا یه چیز پروژه‌ای نیست و اکچوال کاستومر داریم. یعنی یه چیزی هولوش 1.5 سال الان شما اکتیو هستین و کمپانیتون چند نفره؟ ما کمپانیمون حالا ریزش و اینا زیاد داشتیم، یه زمانی حالا ماکسیمم تا 5-6 نفر رفتیم. اصلا آره دنیا استارتاپ ریزش آدمای اینترنالش اصلا به پروداکت نمیرسه هیچ وقت استارتاپ. آره باریکلا. ولی بگو میخوام چند تا سوال ازت میخوام بپرسم بخاطر اینکه ایده آرچیو من میخوام یه چند تا سوال راجع به ایده آرچیو دارم که من هنوز متوجه نشدم که آیا از طریقش غذا رو هم آنلاین میشه اوردر داد یا نه فقط اون قسمت لویالتی هست؟ هنوز من اینو نفهمیدم. ببین تقریبا همه اینا هست، ولی هم قضیه هوریزونتال رفتن است. ما همه کار نمیگم همه کار هیچ کاره، ما خیلی کارا رو هوریزونتالی رفتیم جلو و ما الان مشتری ما وقتی یه مشتری یعنی چی هوریزونتالی رفتیم جلو؟ هوریزونتالی یعنی پروداکت های مختلف رو در کنار هم داریم ران میکنیم و شما به عنوان یک رستوراندار، من میرم توی میتینگ به رستوراندار میگم آقا من به تو
کانسالتیشن میدم، یعنی به تو میگم که آقا بیا بر اساس آرچی، بر اساس نیازهای تو و نوع بیزینس تو کدوم از این محصولات به در تو میخوره. مثلا میگم آقا پروداکت 1 و 2 رو بزن تنگی، پروداکت 3، این سه تا با هم ترکیبش حالا ماهیانه هر کدوم از اینا یه شارژی داره دیگه. ولی روکی میستیک پس نکردین اگه به قول خودت هوریزونتال رفتین؟ یعنی کلا وقتی توی یه سیچویشنی قرار میگیری که تعداد کارهایی که میخوای میتونی بکنی زیاده، معمولا مثلا توی دنیای مارکت پلیس معمولا میگن آقا اول یه ورتیکال رو کامل کنین، اول یه شاخه رو نیل داونش بکنین. یعنی مثلا تو این معمولا مثلا داستان تیک تاک حتی تو ترایب و اینا هست، آقا اول ما بیزنس ها رو داریم کیتر میکنیم، به کریئتورها داریم میدیم، به هابیستا داریم میدیم، به استارتاپ‌ها داریم میدیم، به کی میدیم؟ و سوال جواب obviously اینه که خب همه، ولی همه میدونیم که بدترین جوابه. پس اول من برم یکی رو نیل داون بکنم، اگه اون گرفت بعداً برم بعدی. پس شما چی شد که هوریزونتالی رفتین همه رو امتحان کردین؟ خب قضیه دقیقاً همین بود. ما قضیه که داشتیم، ما با سیلزمون مشکل بود و سیلزمون اون تارگتی که میذاشتیم رو نمیتونست بگیره و حالا بهانه‌هایی بود که آقا رستوران مارکتش سخته و خب خداییش هم هست، یعنی یه چالنجایی واقعا داره. حالا من هر مارکت سختی، توی مارکت شلوغی هم هستی اصلا. آره، هم شلوغه هم سخته. چی شد اصلا ایده رو زدی پس میونه این مارکت و این شلوغی؟ چرا اینو زدی؟ حقیقت اینه که ببین خداییش راست رو بخوای اون دیجیتال منیو، اون کانسپت خب کیو آر کد اینا که اومده بود که نه 2 سال پیش بود. 2 سال پیش اینقدر نبودن، خیلی کمتر بودن. مثلا یه می انیو بود تو سال 2018 توی استرالیا بود، یه مستریان بود، تعدادشون اونقدر نبود و قضیه بود که ما دیدیم که آقا این الان یه مارکت نیشه و خیلی اصلا استفاده نمی‌کنن و الان اینکه منو بدی و بعد هر بار که میدی نمیدونم اسپری بزنی تمام الکل مالش کنی و بعد دوباره یه پروسه مثلا. خب یه چند تا سوال دیگه دوباره می‌خوام ازت بپرسم، چون این اینی که تو داری میگی کیو آر کد و اینا، خب ما تو ریحون اینو خیلی قدیم حتی می‌خواستیم با اینترنت یا اینترنت یا حتی همون لوکال وایرلس اونا مثلا تو رستوران تو ایران انجام بدیم. یعنی اصلا یکی از ایده ما داخل رستوران این بود، اصلا اون موقع راجع به پندمیک و اینا نبود، یعنی می‌خواستیم منو رو حذفش بکنیم، یکم اینتراکتیو ترش بکنیم و اینا. ولی چند تا سوال دارم، یعنی چند تا سوال از تویی که مثلا راجع به MVP داری صحبت میکنی و راجع به این داری صحبت میکنی و عملا داری مثل که همه اشتباه رو خودت داری میگی کردی تقریبا تو یادش. و فکر کنم مثلا دلیلی که دوست داشتی صحبت کنی می‌خواستی همین اشتراک تجربیات راجع به همین اشتباهی که کردی رو بذاری. یه سوال، اصلا گیرم این ایده این که کیو آر کد اسکن میکنی منو میاد بالا خیلی ایده خفنیه. اینی که این ایده خیلی خفنه، آیا باید انجامش داد یا نه؟ بیزنس مدلش چطوری میتونه باشه؟ چون من یه مثال جالبم دارم، حالا بعدش میخوام برات بزنم، ولی این ایده‌ای بوده که بوده، حالا تو پندمیک هم خیلی قابل درک‌تر شده، ولی کی گفته این ارزش بیزنسی داره؟ متوجهم. ببین قضیه میدونی چیه دقیقاً؟ من برمیگردم به اون که حالا یه فلسفه هست که آقا من همیشه وایسم کاری نکنم که بهترین افراد رو بتونم جور کنم که بتونم استارتاپ بزنم، بهترین ایده بیاد. من حقیقت میخواستم یه جای شروع بکنم، یعنی خیلی وقتا هم اون آتش آره به خدا کرمه است، یعنی اصلا درجه یک قضیه که من شخصا مثلا دارم و اونم سعی میکنم کنترلش کنم. یعنی حالا این هر پوینت هم اینه که آقا از اینکه اینو شروع کردم اصلا ناراحت نیستم، ولی آجی واقعا که ریخت، ولی همون قضیه است که آقا شما باید انقدر فیل فست بکنیم، اونقدر بری جلو. نمیگم حالا اینم فیلیر بوده، هر کدوم از اینا یه چیزی تو این یاد گرفتم، یه چیزی تو اون قبلی یاد گرفتم، یه چیزی تو آقا ما دیدیم پندمی که هیچ با هیچ مثلا رفت آمد نمیکنه. منم که کانادام یه 9 to 5 کاری دارم، خب بقیه‌شو چیکار کنم؟ نه مهمونی میشه رفت، نه کار دیگه میشه کرد. و اینکه از اونورم دیدم اوکی آره کیو آر کد بوده، ولی این که زور کووید اومده بالا سرش، این شانس این که رستوران ها مجبور بشن سویچ بکنن رو میبره بالاتر. یعنی اون بودش که ما گفتیم آقا ما با این میریم تو. و حالا داستان دیگه این بودش که ما دنبال این بودیم که آقا ما با یه چیز میریم تو رستوران، وقتی بریم تو بقیه پرابلماشون رو متوجه میشیم، چیزای دیگه رو سالو میکنیم. و این حالا ایدیای مثلا محول ویژن این بودش که آقا این پی او اس ها رو ما بیایم ریپلیس کنیم. مثلا نگاه کنیم توی رستوران ها میبینی یه کامپیوتر یه چیز گنده گذاشته مال 20 سال پیشه و خیلی هم شارژشون میکنن. مثلا حالا اسم کمپانی نمیارم ولی $100 فقط واسه ساپورت
شارژ میکنه کمپانی، یا مثلا اون اول رستوران رفته $6,000 داده واسه این سیستم. خیلی کار درستی میکنن. اتفاقا من یک از چیزایی که این سری یاد گرفتم و اشتباه همیشه ما اینه که ما نگاه میکنیم میبینیم یه سری کمپانی‌ها خیلی گرونن، میریم میگیم یه چیز باحال‌تر ارزان‌تر میسازیم، بعد میسازیمش، بعد ما پول در نمیاریم، باز میمیریم اونا هنوز زنده. اونا والا میگم اون پرایسینگ هم مثلا یه قضیه است که اصلا باید تا میتونی ببین من خودم دنبال تو میتونی باید شارژ کنی، یعنی تو میتونی باید شارژ کنی. یارو عادت کرده به قیمت مثلا ماهی 500 تا 400 تا تو ولی نیست. ولی منم همین فکر رو میکردم. منم همیشه تو شرکت میگم آقا یارو تو نتفلیکس، یارو داره نتفلیکس میگیره، کل فیلمای دنیا رو داره با $10 میگیره، یارو کل آهنگای دنیا رو داره با $9 تو اسپاتیفای میگیره. چی اومدی پروداکت زدی $1200 ماهی؟ ولی اگه بیزنس باشی ات ورث، میدونی اگه بیزنس باشی میدن و باید هم بگیری، چون چجوری حقوق خب دیزاینر $150,000 داره میگیره، چجوری حقوق اونو بدی با $10. دقیقاً اون بی تو سی و بی تو بی حالا فرقش همونه که دیگه اون مثلا اصلا فقط بی تو بی، من دیگه بی تو سی خودم. آره بابا بی تو سی اصلا همین. من دقیقاً همین که میگم تو زمین بازی مثلا دوردش نیستیم همینه. من در نهایت مشتری مستقیم من رستوران است. مشتری من میشه اون کانسیومری که غذا اوردر میده که من اون خیلی کاریش ندارم. حالا من اگر هر فیچری اضافه میکنم 10 بار دارم یه کار میکنم که رستوران حال کنه، 3 بار مشتری رستوران حال کنه. یعنی درجه اول اونی که به من پول میده و بیزنس منو بالا نگه میداره. قضیه این شدش که حالا میگم این چیز دلایلی که شروع کردیم همینا بود و اون حالا بتونیم به اون پی او اس برسیم. حالا نه اینکه من بیام 1/10 قیمت پی او اس قیمت بدم، بیام یه جوری این مارکت رو بهتر بکنم. مارکت مثلا اکثر این پی او اس ها آفلاینن، اینترانتن، داخلی‌ان، بیام یه مقدار اینا رو مدرنایز بکنم و امکانات بهتری بهشون آفر بدم و بیام. حالا یه مشکل دیگه که ما داریم تو رستورانا، یارو منوشو مثلا با یه پلتفرم رفته، اوردرینگ داخلیشو با یه پلتفرم دیگه است، رزرویشنش مثلا یه چیز دیگه است، ویت لیستش یه چیز دیگه، مثلا رزرویشن اوپن تیبل میگیره. هر کدوم اینا میبینی پخشه، وبسایتش هم یه چیز دیگه است. حالا تو فرض کن مثلا میخوای نمیدونم مثلا یه چیزی رو آپدیت کنی، تو میخوای بیزنس اورز تو آپدیت کنی، باید بری 5 جا بری آپدیت کنی. تو میخوای قیمت منو تو عوض کنی، رو وبسایتت یه بار باید آپدیت کنی، بعد مثلا پی دی اف یه بار باید بیای نمیدونم رو منوی کاغذی آپدیت کنی. تو مگه رستوران داری؟ نه ندارم. ولی خب تو چرا فکر میکنی این مشکلی که تو فکر میکنی مشکل بر مشکل اونا هست؟ من احساس میکنم تو این بیزنسی که تو زدی تو فرضیه‌هات خیلی زیاده. بذار من همین الان که اینا رو گفتی تعداد فرضیه‌ای که الان به من گفتی که همش هم درسته ها، ولی فرضیه است. فرضیه شماره 1 تو اینه که یه جا میخوای چیزی آپدیت بکنی باید بری چند جا آپدیت بکنی، خیلی سخته. شاید هم خیلی راحت باشه، نمیدونیم. اصلا شاید واقعا مشکلی باشه، ولی مشکلی که اگه حل بکنم بابتش بهم پول میدن. این فرضیت اولته. فرضیه دومت اینه که این کامپیوترهای گنده اینا همش بک تو بک اینا فرضیه است. یعنی همه فرضیات درسته ها آن سرفیس. یعنی اینی که خب آره من بعدم نمیومد اگه یه سیستم جامعه ارزونه مشتی بود این وسط الان با این ریپلیس شده بود. ولی این چیزیه که من کلا میبینم که ماها خیلی فرضیه داریم که مشکل کجاست و خیلی هم برای سولوشن داریم و هر چقدر که با تجربه تر میشی این اوضاع بدتر و بدتر میشه، چون فکر میکنی بیشتر میتونی درک کنی که فرضیه چیه و راه حل چیه. ولی به نظر من این یه کسی که میتونه رستوران دار باشه خیلی میتونه راجع به این موضوع از جون و دل حرف بزنه که مشکل من اینه. میدونی یعنی کسی اومد به تو گفتش که آقای مسعود من مشکلم اینه که آپدیت کردن دیتا هام، چون داریم مثلا ایر بی ام خب این مسئله رو مثلا یه سرویسای اومده مثلا تو چون تو ایر بی ام میذاری ممکن تو booking.com باشی، ممکن تو hotel.com باشی، تو airbnb.com باشی، بعد اومد یه جا اومده همه اینا رو سینک میکنه با هم دیگه. ولی میخوام ببینم اینا رو کسی به تو گفت یا تو خود گفتی من این مشکل رو دوست دارم میخوام برام حل کنم؟ کسی اومد به تو گفت من مشکل دارم این ساعتا نمیشه ساعتا رو آپدیت کرد؟ ببین قضیه دقیقاً حالا دقیقاً همون حرف است که میگم یه سریشو در آفیس و وسیم کد زدیم، یه سریشو رفتیم سوال کردیم، یعنی یه بالانس هر دو. یه سریاش مثلا همین که آقا ما یه منو به یارو دادیم، بعد می‌دیدیم که آقا این رستورانا قور میزنن بابت پی او اسشون و خیلی سالن دارن استفاده میکنن. فعلا هم با این فعلا هم یعنی عوضش نمیکنن چون میدونن بخواد عوض کنه باید مثلا کارمنداش با این دوره با سیستم جدید خوب بگیرن و یاد بگیرن که دوستانه مشکلات خودشو داره. قضیه این بودش که همین هدف اصلی همین بود که آقا ما با منو که بریر انتریش کمه آسونه و ما میگیم آقا همه چیت رو بذار همون که هست باشه، فقط ما یه منو میدیم با اون بریم تو. وقتی میریم تو از رستوران ها از مشتریایی که تو
استیج اول میگیریم بپرسیم که آقا مشکلات یعنی بفهمیم توی سیستم چه مشکلات دیگه است. من میرفتم توی خود آشپزخونه، میرفتم توی با خیلی رستوران ها نشستم و صحبت کردیم و اونایی که مشتری هامونن، اونایی که چه میدونم بهشون دمو کردیم، به اونایی که پیچ کردیم و از هر کدومشون یه سری سوالاتی حالا اطلاعاتی گرفتیم و ممکنه اصلا میگم ما مثلا دیسیژن گرفتیم بین 8 رستوران ولی ممکنه تو 800 تا اصلا اشتباه باشه، یعنی اون قضیه. ولی صرفا هم اینطوری هم حالا در همه موارد نبوده که فرضیه کاملا یه فرضیه مثلا بدون هیچ ولیدیشنی بوده باشه. ولیدیشن رو خوب انجام ندادیم، یعنی اینو قطعا صحبت میکنم، ولی تا حدی هم فیدبک گرفته بودیم از رستوران ها که ناراضی بودن از فی که حالا زیاد میدادن و اینکه حالا یا اسلوه یا مثلا به پرینتر فلان وصله میشه یا موارد کوچولویی میدیم که مجموع اینا من رو به این فکر انداخت که خب خیلی مثل این که میشه این فضا رو بهتر کرد. اما قضیه اینه که من نمیتونم یهو بگم آقا تو یک شبه فردا بیا هر چی داری بنداز دور، بیا سیستم من استفاده کن. من مجبور بودم یه پله برم تو. و یه چیز دیگه، یه چیزی که باز من خودم شخصا 10 بار تجربه کردم اینه که تو یه مشکلی رو میبینی، میگی که اینا با دست و پوزشون مشکل دارن، میگی اینا با این سیستمشون مشکل دارن، این مشکل رو برام حل بکنم. ولی رفتی ببینی که اینا چرا اون مشکل رو دارن، چرا دست و پوز مشکل داره، چرا گرونه. چون من عملا چند باری اتفاق برای خودم افتاده که یه مشکلی دیدیم رفتیم حل بکنیم و خودمون تبدیل شدیم به همون مشکله. آره. یعنی مثلا گفتیم چقدر سرویس اینا گرونه، میریم یه چیزی درست کنیم ارزان‌تر، بعد خودمون فهمیدیم که سرویس ما باید حتی گرون‌تر هم باشه. یعنی یواش یعنی قبل از اینکه آدم یه سری مشکل خیلی تابلو رو میبینه بره حلش بکنم، مثلا به این اسنپ بنده خدا خیلی میپرن که آقا من کامنت گذاشتم، کامنت منو پاک کردی. هر کی بیرون نگاه بکنه میگه من میرم یه سایت میزنم که کامنتاشو پاک نمی‌کنی، میدونی؟ یا مثلا ما خیلی ترانسپرنتیم و اینا. ولی خب تو به عنوان اونر بیزنس بذاری کامنت منفی اون بره تو، یارو از اون رستوران دیگه خرید نمیکنه، تو هم دیگه پول نمیگیری. یعنی فکر میکنی خیلی مشکل باحالی رو حل کردی. و عملا همیشه به نظر من یه کاری که مثلا من الان همیشه از پی ام هم میپرسم اینطوریه که مثلا وقتی یکی میاد یه سولوشن میده میگه اینجا این مشکل رو مثلا اون سرویس رقیب داره بریم حلش بکنیم، اینجوریه که آقا بریم ببینیم یارو چرا این مشکل رو داره اصلا تو begin with. شاید حق داره که این مشکل رو داره، میدونی؟ شاید نمیشده بهتر کاری کرد. چون من خودم خیلی شده که اومدم این مشکل رو بهتر کنم، خودم تبدیل شدم به یه چیزی بدتر از این یارو. قضیه هم همینه. مثلا خیلی وقتا رستوران میگه آقا من الان انت مشکل دارم یا با انت قضیه دارم دیل میکنم، تو بیا یه تبلت هم میذاری میشه n+1 یه چیز اضافه تر، یه خودت یه افزونه ای ولی شد دیگه. ولی الان تو رستوران میری میبینی 10 تا تبلت جلوشونه. آره حالا یه سولوشنی حالا اینجا بگم، ما به اونجا رسیدیم که دیدیم آره یه مشکل همون قضیه اینه که شما یه تبلت داری واسه دوردش، یه تبلت داری واسه اسکیپ داشیس، یه تبلت واسه اوبر ایتس. یه کمپانی توی بلژیک شروع کرد به اسم دلیورکت، حالا بعدن بری گوگلش کنید، خیلی کار جالبی کردن و اومدن سیستم اوردر اگریگیشن رو انجام دادن. اینا اومدن رفتن API گرفتن از تمام حالا پلتفرم هایی که سیستم حالا فود دلیوری رو انجام میدن و اینا رو اومدن اینتگریت کردن و شما به جای اینکه 5 تا تبلت بذاری یه دونه تبلت میذاری و اونجا کنارش میگه که آقا این اوردر مثلا از اسکیپ اومده، از سورس اسکیپ، این اوردر مثلا از دوردش اومده. و ما رفتیم با اونها هم پارتنر کردیم که آرچی هم بشه یکی از اونها که من وقتی اون کار میکنه جواب گرفته. آره، چون اونم آره. من میتونم بگم مثلا آیدیاش دوره از این دست آیدیاست که خیلی منطقی و ایناست، ولی end to end experience رو اون نمی‌کنی. یعنی تو اگه بری تبلت خودتو بدی میدونی خیلی end to end experience دستته تا اینکه مثلا حالا ببینی اگه دستون اومده چه اتفاقی افتاده. ولی خیلی ایده منطقیه، ولی هنوز نمیدونم هنوز اون ایده هم ممکنه کار بکنه یا نه. الان کمپانیشون سینگل پوینت اف فیلیر هم داری دیگه، یعنی اون کنسل بشه همه سرویس‌ها با هم کنسل میشن. آره من اونو دقیقاً یه مشکل پارتنرشیپ هم اینه که کامل اگه فقط روی اون ریلای بکنی که خب اون خیلی خیلی خطرناکه و به خصوص خود بیزنس دلیوری که اونا کاملا بر اساس این شروع کردن که خب حالا اونا سعی کردن که با بقیه هم اینتگریت کنن که حالا ریت مثلا چیزاشون فیلیرشون کم بشه. یعنی اومدن دوره با همین پی او اس های قدیمی که میگم سیستمای گنده، حالا بعضیشون جدیدترن و مثلا به‌روزترن، مثلا یکیش هست تاچ بیسترو اگر شنیده باشی، خیلی رستوران استفاده میکنن که حالا مثلا آیپد میاره و دیدی که مثلا همونجا سفارش رو میزنه. با اونا اینتگریت کردن که فقط هم مثلا به دلیوریا نباشه، به اونایی که داخل رستوران اون پی او اس هم که داخلن رو بتونه کانکت بشه و این یه جوری چنل میکنه اوردرها رو. یعنی میاره توی یک کانالی
همه رو جمع میکنه و میفرسته مثلا مستقیم به POS و POS هم مثلا توی آشپزخونه چاپ میکنه. قضیه اینه که یک حالا مسئله خوبی رو حل میکنه و اونم اینه که مثلا تو رستوران من میدم یهو مثلا 4 تا تبلت داره، یه تبلت رو یهو میبینه از تو برق مثلا در اومده خاموش شده، به هر حال انقدر شلوغ پلوغه، سفارش اومده سفارش رو ندیده، اصلا دریافت نکرده، یا هر کدومشون مشکلات دیگه ای، چه میدونم این تبلت مثلا اسلو، نمیدونم این تبلت مثلا همشون میگفتن آقا مثلا تبلت اوبر خوبه، تبلت مثلا فلانی بده، تبلت تو کدوم مشکله ولی این وسط داری حل می‌کنی؟ تو انواع مشکل رو گفتی من نفهمیدم کدوم مشکل شما رفتی. دقیقاً همینه، یعنی ما همون برق تبلت یارو رو داری حل می‌کنی. آره باریکلا. مشکل اصلی حالا کلا این بودش که میگم همون فسیلیتیت کردن یا اون راحت کردن پروسه های مختلفی که توی رستوران هست. یعنی ما به رستوران به عنوان یه مشاور میگم آقا بیا ولی چرا دوباره تو مگه رستوران داری؟ تو چرا فکر می‌کنی تو انقدر کوالیفای مشکل اینا بنده خدا رو بدونی؟ من اولین سوالم مثلا اینه. من بر اساس میگم اولا خیلی خوبه که چالش میکنی، یعنی چیزی که من خیلی دوست دارم راجع به تو اینه که سوال رو از یه لول بالاتر میپرسی و واقعا خود من که یه کاری رو 2 سال کردم باید مکس کنم و این حالا کلا. ولی هدفم هم چالش کردنت نیست، یعنی یه سوال طبیعی که متوجهم که چرا آخه چون از کلمه مشاور استفاده کردی، گفتی من برم مشاور، گفتم واسه چی من باید تو مشاور؟ من رستوران دارم، من چی باید به مسعود بگم به من مشاور؟ قضیه اینه که مشاوری که میگم یعنی همون واسه مثلا ما چیکار میکردیم، ما میومدیم واسه باید یه مثال بگم که به سوال تو برسم. ما دنبال سیلز بودیم، یعنی ما در به در دنبال سیلز بودیم. یه دلیل هم که اینقدر هوریزونتال رفتیم پیش خودمون گفتیم خب نتونستیم با منو بریم تو، بذار با فلان فیچر بریم تو، که خب میگم این اصلا قضیه این چیز درستی نیست، ما باید سیلز باید بریم. ولی اصلا چرا این اینداستری تو به عنوان یه برنامه‌نویس چرا اصلا این اینداستری انتخاب کردی؟ بخاطر این کووید شده بود و دلیوری منطقی ترین حالت بود، چون تنها اتفاقی که تو اون زمانی داشت میافتاد. آره دقیقاً این قضیه بود. ولی کلا میگم من اصلا حرف اینو نمیزنم که بگم من کاملا ریسرچ کردم. دقیقاً یه اشتباهات من این بودش که ریسرچ کافی و وافی رو نکردم، یعنی به اندازه کافی. شاید این افرتی که من گذاشتم، من چه میدونم چند هزار خط کدی که مثلا چند صد هزار خط، اصلا چیز عجیب غریبی این پروژه زدم و ممکنه توی اینداستری دیگه میزنم خیلی موفق تر بود. ولی الان چیز نیستم، الان اصلا دنبال این نیستم که بگم ناراحتم. کلیت قضیه اینه که ما یه چیزی رو شروع کردیم، گفتیم خب حالا الان که اینو شروع کردیم دیگه، الان من دیگه به اون فکر نمی‌کنم که حالا یهو پیوت کنم چه میدونم از فود تک یهو برم به مثلا دانشگاه و کلاس روم و اینا واسه اونا مشکل حل کنم. دیگه وقتی افتادیم که تو این هی دنبال مشکل بگردیم و ما خودمون سولوشن بهش پروواید کنیم. قضیه این بود. حالا اون قضیه مشاورم که میگم، ما مثلا میومدیم ایمیل میدادیم به مثلا 1000 نفر یا تعداد زیادی ایمیل میدادیم که کلا اونم کارهای عجیب غریبی میکردیم، ایمیلاشون رو پیدا میکردیم و یا میرفتیم به رستورانا کاتالوگ میدادیم. حالا اون مثلا استیکرایی که میدادیم به صورت مجانی، میگفتیم آقا مجانی ما برای شما وبسایت ساختیم، اینم منوتون، شما خودتون برید نگاه کنید، خواستید مثلا این بیزنس کارت رو کجا آورده بودین اون منوها رو؟ ما همشو خودمون سلف فاند می‌کردیم، یعنی هیچ وقت اونقدرم مثلا هزینه خاصی نه، چون سخت افزاری که نبود، یه سری استیکر بود چاپ می‌کردیم مثلا $1 $2 یه هزینه کمی میدادیم. مثلا تو این 100 تایی که میرفتیم دلیور می‌کردیم 10 تاشون 5 تاشون زنگ می‌زدن میرفتم باشون دمو می‌کردم، صحبت می‌کردم. اونجا بود که یارو مینشست مثلا درد و دل می‌کرد. این که میگی که مثلا مشاوره قضیه این بود که من گفتم خب اوکی، من این اپورتونیتی رو میبینم که تو بیای فلان فیچر ما رو استفاده کنی و اینقدر مشکل تو حل بکنه. تو الان مگه نمیگی که دنبال مثلا استاف میگردی کسی رو گارسون بگیری مثلا استخدام کنی، گارسون کمه، تو بیا لااقل منو رو بذار که سفارشم از رو این بده. این دقیقاً مثل یک گارسون وسط کار میکنه، کسی که حالا خیلی ممکنه استفاده نکنن، اوردر نذارن، ولی خیلی وقت دیدی شدی مثلا میری رستوران وای میسی که گارسونه بیاد، گارسونه سر شلوغه یا میخواد یه دونه نوشابه سفارش بده یه چیزی، تو دیگه میگم آقا اینو بذار، یعنی میگه حرفم این بودش که آقا اینو بذاری اینجا ضرری به رستوران نمیرسونه به جز اینکه یه استیکر چسبوندی. من میگم آقا اینو بذار، استفاده کردن خوب بود، خیلی هم خوب، استفاده نکردن بیا اصلا من خودم میام میکنم میبرم. و بیشتر با اون مایندست ما میرفتیم جلو و حالا اینایی بودن که ما
از MQL بگم، از مارکتینگ کوالیفاید لیدا رو برمی داشتیم میکردیم مثلا سیلز اکسپتد لید، اصطلاحاً از کجا می اومدن؟ گوگل ادز ران میکردین؟ ما خود وبسایتمون که یه دونه ترای ناو داشتیم که افراد فرم پر میکردن. قبلا اینطوری بودش که مستقیم میفرستادیمشون به داشبورد و منوشون رو اتوماتیک میگرفتن. از کجا لید از کجا پیدا میکردین؟ لیدای جدید یه سری فیسبوک اد و گوگل اد استفاده میکردیم، ولی اونم هزینه‌اشو خودتون نشون میدادین. ولی خب میگم هیچ کدوم ما وحشتناک نرفتیم جلو، یعنی ما در اصل هم ولیدیشن های استپای مثلا اول بودیم که ببینیم آقا ما اینا یه تستیفایش بکنیم ببینیم تو چه نتیجه‌ای میگیریم. ولی کلیت قضیه این بودش که ما اینا رو هی سلکت میکردیم، اونایشون که جدی‌تر بودن یه سریشو دور تو دور میرفتیم، یعنی مثلا به رفیقم گفتم آقا تو برو خیابون فلان، تو خیابون فلان از اولش برو تا آخر. خیلیاشون هم مثلا نگاه کنی همون اونایی که دوردش و اسکیپ و اینا مثلا همین کارو میکنن، آدم میفرستن از محله مثلا میره از دم مثلا چیز میکنه رستوران میگیره. یه سری دور تو دور میرفتیم، یه سری رو کولد کالینگ میکردیم، یه سری هم ایمیل میفرستیم، یه سری هم میگم حالا از طریق ادز بود و کارهای دیگه. و اینا رو به مرحله میرسید که یا میرفتیم بهشون دمو میکردیم، اونایی که رستورانای بهتری بودن درست حسابی و با لپتاپ و کوچلواری و نمیدونم چیز میرفتیم و تو اونها بود که تو حرفا هر کدومشون یه چیزایی میگفتن. و این حالا اشتباهی که ما یه جورایی میکردیم اون بودش که مثلا یارو میگفت خب این اوکی یه مشکل من هست، ولی تو مثلا فرض کن من هایرینگ میخوام انجام بدم، مشکل هایرینگ منو چیکار میکنی؟ گفتیم خب بریم هایرینگ بزنیم، بریم مثلا یه اپلیکیشن اپلیکانت ترکینگ سیستم بزنیم یا کاری دیگه. یه مقدار ما افتادیم غرق در این قضیه که میخوایم مثلا واسه هر دیلی که میخواستیم ببندیم هی ظرفا رو ما چجوری بشوریم. باریکلا دیگه. من یه سوال تو بپرسم. الان تو داری داستان این الان ما داریم یه داستانی گوش میکنیم که قرار ازش پند و اندرز بگیریم یا قراره به ساکسس استوری شما الان زنده این وضعیت اندرزه. قضیه اینه که ما سیلز پروسسمون رو درست انجام نمیدادیم و اون که درست نبود باعث میشد که اصطلاحاً هر گربه‌ای رستوران واسمون با مشتری میرقصون ما هم مجبور بودیم بهش بگیم چشم میریم انجام میدیم. خب شما یه این حرفی که به من گفتی همین قبل از اینکه جمله قبل تو شروع بکنی گفتی که ما دیگه دیدیم رفتیم توش، گفتیم دیگه بریم تا تاشو بریم ببینیم و این یکی از بزرگترین مشکلات زندگیه. حتی شاید نه لزوما مثلا بزرگترین مشکل کار و استارتاپ و اینا. یکی مثلا مهاجرت کرده با کشورش حال نمیکنه ولی احساس میکنه چون کلی هزینه کرده و زمان گذاشته باید این راهو بره. یکی ازدواج کرده توی رابطه درستی نیست و فکر میکنه چون دیگه ازدواج کرده و کلی کار کرده اینو باید تا تهش بره. و من داشتم یکی از پادکست های ناوال رو گوش میکردم، همین ناوال انجلیست و یه مثال خیلی جالب زد. میگفت فرض بکنید که شما از یه کوهی خیلی رفتین بالا و این کوه رو مثلا 20 روزه باید این کوه بری بالا و الان تو 10 روزه تو اومدی بالا و وسط راه میفهمی که برای اینکه ادامه این اصلا کوه اشتباه رو اومدی و تو خیلی از درصد فوق العاده بالایی از مواقع تو زندگی بهترین کار اینه که برگردی. میدونی و این کمتر اتفاق میفته. یعنی هم تو دنیای استارتاپ همون داستان فیل فست دیگه، تو هم حالا داشتی همین کارو فیل فست رو داشتی میکردی ولی تو همون دایره قضیه خودت. ولی اینم جزو از لرنینگ هاست که خیلی از لرنینگ ها هم با گفتن نمیشه، چون تمام حرفای پدر بزرگای ما رو وقتی گوش می‌کردیم منطقی بود ولی تو واقعا نره توت میدونی دردت نیاد انجام نمیدی. تو به بچه میگی مثلا آقا دست به بخاری نزن یا به شوفاژ نزن داغ، آخرش تو نره مثلا انگشتشو بذاره بهش. و قضیه حالا کلا این که میگم فیل فست، حالا الان همین حالا استیت آرچ رو بخوام بگم بیشتر الان رو مینتیننس موده که اینا مشتری که داریم. قضیه هم هستش که چیزی هم نیستش که من یه شب مثلا شات دانش کنم بخوابونم، چون کلیا وبسایتشون روشه میکروفونت بیام جلوتر. خیلیا وبسایتشون روشه، کلیا مثلا یه مشکلی که داریم مثلا طرف دیگه اصلا منوی کاغذی نداره. بعد مثلا رستوران شلوغ یه دونه داریم سمت یل تاون یا جای دیگه هست که اگر قطع بشه سیستم ها مثلا 5 دقیقه قطع بشه، بعد حالا بعدش هم اینه که ویکندا اینا شلوغ مثلا اوج شلوغشونه، ویکندا باید مثلا کامپیوترم همه جا ببرم، یه لحظه قطع بشه اصلا رستورانش به هم میریزه دیگه، اصلا چیز نمیده. مثلا آنلاین اوردرینگ تو فوقش مثلا میبینی رستوران ایکس قطع یا هر چیزی
با یه رستوران دیگه مثلا میبینید با سیستمش مشکل داره، یه جای دیگه اوردر میدی، یه نرم افزار دیگه اوردر میدی، یا یه کار دیگه میکنی. حالا درسته که بده و مشکل، ولی سیستمی که داخلی داره استفاده میشه توی رستوران خیلی حساسیتش از این نظر بالاست که اگر یهو سرورت مثلا بیاد پایین مشکلی باشه باید سریع بپریش. قضیه حرفم اینه که فعلا حالا بیشتر رو فاز مینتیننسه و پس هنوز دارینش؟ آره ولی هنوز بر نگشتی؟ نشستی؟ مجبورم مینتیننس کنم. قضیه اینه که همون فعلا مجبورم توی استیتی، ولی زمانی از من نمیگیره. قضیه اینه که مثلا من در هفته شاید کمتر از ولی اپورتونتی کاست برات داره، یعنی به این معنا که اگه داری اونو مینتین میکنی کار دیگه هست که نکنی. کار دیگه پیش نیومده، یعنی قضیه اینه که پیش بیاد کانسیدر میکنم، قطعا کانسیدر میکنم. اگه برمیگشتی عقب چیکار میکردی؟ چه کارا رو نمیکردی؟ دوباره که استارتاپو میکردم، چون تو پندمیک کار خاص دیگه نمیشد بکنم. حالا میگم یکی این که تیم رو شروع میکنم با تیم. من یه دوستی دارم خیلی جالبه، 50 تا سوال رو بهت میده، تو بگی مثلا من میخوام با تو پارتنر بشم، یه کوئسشنر 50 تا سوال، میگه اینو برو خونتون حل کن، بیا با من مثلا فلان روز بیا یه کافی بخوریم، منم حل میکنم، جواباشو مینویسم و میاد کنار هم میذاره. و خیلی جالبه سهیل که واقعا نکات اصطلاحاً اون حرف رو درواسی رو میذاره کنار و اون حرفایی که باید ممکنه 2 سال دیگه مشکل بشه رو همون روز اول ازت میپرسه، از هر زاویه‌ای که بخوای بگی. آقا قضیه این که آقا ممکنه با مثلا با تیم مشکل پیدا کنیم، ما 3 نفریم، اون یکی رو بیرون کنه چی میشه؟ آقا قضیه این که نمیدونم اصلا این حرفایی که تو داری میزنی، ما این همه کتاب راجع به پروداکت و استارتاپ و برنامه‌نویسی و اینا خوندیم، فکر میکنیم اصلا وقتی وارد کار میشی تنها اتفاقاتی که اصلا به اونا نمیرسه آدم. یعنی این با آدما چجوری صحبت بکنی، چیزایی که راجعش اصلا حرف هم نمیزنن، کم یا کمتر حرف میزنن. اصلا 99% استارتاپ ها اصلا از سر پروگرام و سیلز و اینا از تو میپاشن. یا رابطه هاشون به هم میخوره یا با هم خوب نیستن و واقعا هم آدم درست پیدا کردن خیلی شانس میخواد و خیلی تجربه. مثلا من خودم الان که دارم نگاه میکنم، پارتنرم محسن ملایری و سیاوشه، ولی مثلا نتیجه شاید 10 سالم هست، میدونی؟ مثلا 10 ساله که مثلا من اینا رو باید میشناختم و یه سری اتفاقا میافتاد و یه سری کار میکردیم و بعد، یعنی خیلی باید لاکی باشی و خیلی هم طول میکشه و به نظرم بزرگترین شانس زندگی پارتنر خوبه. آره. و یه نکته دیگه به نظر من، حالا میگم برمیگشتیم درست انجام میدادیم، اون AOR یا حالا Areas of Responsibility، به نظرم این خیلی مهمه. تو روز اول با یارو ست کنی، با همه آدما بگی آقا من فلان و فلان و فلان و من باید تیکر کنم، من حواسم بهش هست، تو هم باید بگی دقیقاً چی کار میکنی، تو هم باید بگی مثلا اون یکی هم دقیقاً چی کار میکنی، مشخص که بعد یارو مثلا در نیاد بگی که این بخشی از کار من نبود، یعنی نیاد چه میدونم زیر کار یا در بره یا هر چیزی. فضا برای این نباشه که کسی بتونه سوء استفاده بکنه از مثلا ولی همون لحظه که این احساس رو میکنی که ممکنه یه همچین حالتی به وجود بیاد، خودش یه سیگنالیه که، چون ببین تو وقتی لول فاوندر داری با یه نفر میری، دو حالت فاوندر میتونه اتفاق بیفته. یا میری فاوندر پیدا میکنی معمولاً که این خیلی سخت اتفاق بیفته و خوبم انجام بشه، معمولا هم اینجوریه. یعنی معمولا تو بودی اون ایده رو داشتی، می‌خواستی یه کاری بکنی، رفتی با چند نفر آدم پیدا کردی، با هم فاوندر شدین، اون دق دل تو رو ندارن و اون وقت باید این اریاز اف ریسپانسیبیلیتی رو بشین دراری و اینا که پس فردا دوباره بحث نشه و اینا. یه زمانی از جفتتون دغدغه دارین، یعنی اصلا نه تنها من اریاز اف ریسپانسیبیلیتی نمیخوام معلوم باشه که کار تو رو هم میکنم، تو هم باید به کار من بکنی. نمیگم این کارو نباید کرد، ولی منظورم یعنی این کار غلطه ها، چون این کار واقعا غلطه، دخالت کردن تو کارم دیگه. ولی معمولا دارم میگم که اون زمانی که یکی میخواد بهونه بکنه که مثلا این جزء وظایف من نبود، البته بهونه از جهت این میخواد بگه که من نمیدونستم یا شل کرده، اون خودش ولی میتونه یه سیگنال باشه همون اول، میدونی که اگه من احساس میکنم تو شل کردی، تو اصلا برات مهم نبوده، چون at the end of the day it's extreme ownership، میدونی؟ مثلا حالا مشکل منه یا مشکل توئه، مثلا ربطی نداره مشکل من بود یا مشکل مسعود بود، بیزنس داره میخوابه. extreme ownership. دقیقاً قضیه اینه که آقا سوای از این که داخل تیم کی سی او کی سی تی او کی پوزیشنش چیه، ما یه جوری داریم کار میکنیم واسه اون برندی که اون بالا ساختیم و میخوایم اون بالاییه، اون برندی که ساختیم، اون از همه نظر سعی کنیم
حالا من شده وقتی شده رفتم سلز کردم، وقتی شده نمیدونم مثلا ساپورت و چت و اینا که خب دیگه اصلا اول استارتاپ که همه این کارا رو میکنن، یعنی همه کار میکنن تقریبا دیگه، فقط مثلا کدینگ بوده که مثلا خب به هر حال باید یه تجربه شاید داشته باشی که مثلا دست به کد بشی هر چیزی، ولی تو بقیه مثلا ایریاها اگر چیزی بوده که من سعی کردم انجام بدم. یه حرفی هم تو پرانتز بگم سهیل، اینایی که من دارم میگم اصلا به این معنا نیستش که بگم من آدم خوبه بودم اونا آدم بده بودن، نه اصلا این حرف نیست. ممکنه اونا آدمای خوبی ان، اونا واقعا قضیه اینه که ممکنه اونا برن با یکی دیگه پارتنرشن اون موفق باشن چون کلا دغدغه ها متفاوته. مثلا من تایملاین مثلا دنبال من یه چیزی هم که مثلا 5 ساله، من تا 5 سال زندگیمو میتونم بذارم چون سنم پایینتره برفرض، اونا دنبال چیزن که 2 ساله 6 ماهه 1 ساله هر چیزی دارم یه عدد رندوم میگم. یعنی تمام اینا هر موضوع من اینه که من دفعه دیگه کاری بکنم تک تک اینا رو میشنم صحبت میکنم و سعی میکنم راجع به صحبت بشه و دقیقاً همون قضیه اون مچینگ پرابلم است. شما مثلا وقتی هم که پارتنر پیدا میکنی دلیل بر این نیستش که مثلا اگرم جدا میشی به فرض اونا آدم بدی بودن یا بگم من درست میگم اونا اشتباه میگن، ممکنه در هر حالتی من درست بگم هم اون درست بگه، ولی فیت خوبی شاید با هم آره این حرف خیلی درست اصلا معلومه. آره همیشه هم همین هست، یعنی معمولا قضیه بحث سینرژی دیگه، یعنی تو بتونی با یه نفر کار بکنی که همدیگه رو بفهمین. مثلا من خودم آدم خیلی مثلا تو میتینگ های تیم دیزاین هم خیلی دوست دارم باشون اینجوری باشم، یعنی خودت میگم برو فرزاد دیگه آره. یه جای دیگه هست خیلی باید آرتیکولیت باشی، باید صحبت بکنی و اینا ولی خب اینم باعث میشه که یواش یواش ببین تمام اینا میشه درس زندگی دیگه. یعنی تو هی استارتاپ میزنی هی استارتاپ نمیشه، هی پس برام میگی آدم خوب نبود، بعد یواش یواش همون داستان اینی که بچه که هستی میخوای دنیا رو تو عوض کنی ولی بعداً میفهمی که دنیا رو تو رو عوض میکنه، یواش یواش میفهمی که ولی اگه من میخوام آدز و احتمال برنده شدن و پارتنرشیپ های خوب پیدا کردن رو ببرم بالا، یواش یواش منم باید تغییر کنم دیگه. یعنی من که نمیتونم بگم من با یورسن شاید من باید با اون بیشتر هماهنگ شم تا اون با هماهنگ شه، چون حداقل رو این کنترل دارم. من نمیدونم چقدر کنترل دارم اون رو عوض کنم که ولی حداقل رو این که من بتونم خودم عوض کنم یکم با اون هماهنگ‌تر بشم که بیشتر کنترل دارم که. دقیقاً. یکی اینه، یکی دیگه از اینه که اگر با کوفاندر یا حالا با کسی که مثلا می‌بینی ممکنه کانفلیکتی هست، کانفلیکت رو هیچ وقت نذاری جمع بشه، یعنی اینکه تو استیج اول بیا صحبتشو بکنی. اونم دوره به نظرم یه چیزیه که مهمه، اون یعنی اونقدر راحت بتونید با هم صحبت بکنید. چند میخوره حالا یه حدس خودت بزن چند. دوست دخترم مگه، ولی مثلا به 22 ها 24 نه آره 24 بهت میخوره، 22 خیلی کوچیکه. آره تمام جوان ترین. اولین استارتاپت بوده؟ سومی بوده؟ آره. دو تا دیگه چی بوده؟ دو تا دیگه استارتاپ بوده یا سایت پروژه زدی؟ تو رو خدا به هم نگین استارتاپ. وگرنه اونجوری باشه که مثلا 30 همه. آره. نه منم سایت پروژه زیاد داشتم، یعنی ولی اینا اکچوال یعنی کاستومر داشته، کمپانی ثبت شده، مثلا همه چیز درست، یعنی ولید بوده و اینا. یه کار تو ایران داشتم اسم مای مدیکا که برای اونم دوره میگم اون دیگه چند وقت اومدی؟ من 6 ساله 5 سال و نیم تقریبا 2016. چرا اومدی؟ هم قضیه گفتم کنکور خوب ندادم و حالا دانشگاه علم و صنعتم یه وایسا من کنکور من نفهم تو از سر چفتیت کنکور رو رد دادی یا از سر نردیت آخر؟ این سوال ما متوجه شدم. والا ببین چون من مثال زدم گفتم من رفیقم داشت رتبه 1 میشد اون اومد بیرون ها. نه من مثلا شدم مثلا من 2 رقمی فکر می‌کردم بشم شدم 3 رقمی. خب از سر همون نردی باشه 4 و 5 مثلا 4 رقمی شدم 5 رقمی نبوده. خواستم 20000 شم 35000. آره اونطوریه. ولی حالا در کلا قضیه بود که یه مقدارم جو علم صنعت دوست نداشتم و زودترش یعنی اصلا قبل اینکه چیز بشم وارد دانشگاه بشم زبان رو میخوندم، یعنی آیلتس رو مثلا آماده میکردم خودم و حالا خلاصه تصمیم گرفتم که بیام و میگم سن پایینم اومدم، واقعا هم سخت بود ولی خب اینطوری بگم ساخته شدم، یعنی یه جورایی حالا دیگه هر روز دیگه با همه مسائل زندگی آره ببین اصلا این حرفایی که تو داری میزنی عین موزیک میمونه به گوش من، به خاطر اینکه
اصلا امکان نداره یه نفر بیاد بگه من الان یه استارتاپ دارم موفق بشه. یا ولی یعنی مثلا تو مارک زاکربرگ و بیل گیتس و اینا رو که داری نگاه میکنی، ببین به هر حال تو میتونی اولش بگی اینا لاکی شدن یارو مثلا فیسبوک رو زد، ولی عمرن نمیتونی بگی لاکی شدن یارو متاورس رسیده به متاورس یا بیل گیتس مایکروسافت. یعنی اینا تو همه این مشکلا رو خوردن، همه اینا رو و تونسته اداپت بکنه. میدونی یعنی هی تونسته همه این مسائل اتفاقا من الان ریسپکتم به اونایی که کمپانی رو مثلا تا 10 سال 20 سال 30 سال بردن خیلی بیشتره تا اونی که فقط استارتاپ لاکی شده یا الان اول قضیه است. میدونی اتفاقا بیا ببینم استارتاپ زدن که حالا آیدیا میزنی یکیش میشه، نگرش داشتی و بیا به من بگو تا کجا رفتی. کاملا موافقم صحبتی که میکنیم راجع به این قضیه. و حالا به هر حال میگم خیلی هاش سهیل برمیگره به اون قضیه که من از حالا بچگی اون کنجکاویه رو داشتم و حالا پدرم هم کارآفرین بودن، کلا این کارآفرینی توی روحیه کارآفرینی توی فامیل هم بود و علاقه‌مند به این بودم که همیشه اون سویچه رو بکنم از 9 to 5 به زمانی که کار خودم رو بکنم ممکنه باید خیلی بیشتر از 9 to 5 کار بکنم، ولی یه جایی میرسه که میگم آقا من هر چقدرم کوچولو یه چیزی رو ساختم که 4 نفر دارن استفاده میکنن و 4 نفر دارن قدیما میگفتن، حالا هنوزم میگن خدا بیامرزی میدن، مثلا دمش گرم مثلا همچین چیزی رو ساخت. اون خیلی واسه من حس مثلا رضایت بخشی خوب رو داشت و همیشه به از اون مایندست زندگی کارمندی من خیلی خیلی با اون مایندست مشکل داشتم. یعنی اصلا اینکه تصور کنم در 40 سالگی دارم برای یه فرد دیگه کار میکنم و هنوز گیر پیچک باشم فلان، اون یه مقدار یعنی اون چیز. این حرفتو میفهمم، کاملا میفهمم، یعنی حرف درستیه ولی خیلی ها ممکنه برداشت اشتباه بکنن. تو به هر حال در آخر شرکت خودت هم بزنی یا برای خودت هم کار بکنی یا اینا، تو باز ایمپلویی شرکت خودت. آره. یعنی خیلی کلمه‌ای به اسم سلف ایمپلوید ما نه، فریلنسر شاید سلف ایمپلوید بتونه حساب بشه، ولی مثلا من سعود علوی سلف ایمپلوید نیستم. میدونی من ایمپلویی ترایبم، ولی مثلا سهام داری. آره ولی هیچ ارتباطی نداره. میدونی دو تا چیز کاملا جداست. آره من کاملا یعنی خیلی کم اتفاق میفته، یعنی و به قول معروف بیشترم باید کار بکنی. میدونی یعنی مثلا من الان مکزیک بودم با این تیم 7 نفره که ما بودیم، به مراتب اونایی که برای یه شرکتی داشتن کار میکردن که اونا هم کاملا آدمای خفن و درست حسابی و دارن هم کار سنگین میکنن و اینا، ولی به مراتب ریلکسر بودن. یعنی مثلا مثلا ساعت 8 خواب پا میشد دیگه 5 6 جمع میکرد، بعدش هم خیلی زندگی بالانسی هم داشت. اتفاقا اون این بالانس تره و اون خیلی هر دنبیله من بودم، من و یکی 2 نفر دیگه. یعنی من حتی اتفاقا یعنی توی پادکست قبلی ما خیلی به شوخی و خنده داشتیم با بهزاد صحبت میکردیم، به اونا تیکه پروندیم که نیا که اونا اصلا چقدر ریلکسن و کار نمیکنن، ما چقدر کار میکنیم و اینا. ولی بخوای واقعیت قضیه رو نگاه بکنی، اونا خیلی ریلکسر داشتن کار میکردن و مشی بودن، ما هی داریم هرس میخوریم و کارم نمیکنیم. میدونی یعنی دلایل آدم یواش یواش عوض میشه یا معنیش به اون قضیه دیدش عوض میشه که چرا من الان مثلا دوست دارم 9 to 5 بیشتر به خاطر اینه که خب من خودم مغز دارم دیگه، حداقل رو ایده که خودم فکر میکنم کار بکنم. قضیه همینه. ببین من الان میگم واسه کمپانی اکسی دارم کار میکنم که خب من میشناسم اینا کی بودن، چه شکلی شروع کردن. اونایی که نباید آدم عجیب غریب شاخداری باشی، که اونایی که زدن و گرفته بیزنسشون و اینا به هر حال از یه جایی شروع کردن، از یه پارکینگی شروع کردن، حالا با هر اسکیلی 10 بار خوردن زمین 11مین بار. و قضیه اینه که خب به هر حال من میبینم اوکی من در سر سال قراره یه عدد خاصی از مثلا حقوق بگیرم. حالا کارمندی درسته که الانم خیلی خوب رفته بالا، مثلا کمپانی آمریکایی چقدر رفته بالا، الان 500,000 1 میلیون، اصلا وحشت. حالا یه زمانی واقعا اسکیل خیلی پایین. اصلا می‌خواستم همین رو بگم، الان آدز بیرون کار کردن، پول در آوردن خیلی بیشتره برای شرکت گنده کار بکنی. مثلا از موقعی که دنیا ریموت شده، تو دیگه مثلا قبلا حالا مثلا من از ایران و یا هر جای دیگه مثلا نمی‌تونم بگم مثلا من اگر مایکروسافت بودم، من اگر فیسبوک، الان ولی میشه. میدونی یعنی الان خیلی با دنیا ریموت میشه راحت. ولی الان آدز حتی تو میتونی ایمپلوی صدم یک کمپانی مثل اسپاتیفای و شاپیفای باشی و هنوز از درآمدت از یه نفری که استارتاپ مثلا $10 میلیون $20 میلیون زده بیشتر باشه. آره دقیقاً هم.
هست. یعنی الان من دوستای خودم که الان مثلا نفر زیر 1000 شاپیفای بودن به مراتب خیلی وضعشون من بهتره یعنی که حالا مثلا یه استارتاپ خودمو دارم. متوجهم. آره خب یه دلیلش هم اینه که شما به حال به عنوان کسی که توی تیم هستی رد فلگ واسه اون اینوستر که بیاید یعنی افراد بیان به خودشون حقوق بالا بدن، ولی قضیه اینه که شما میدونی که یه پلتفرمی داری موقعی که حالا اگزییت بکنید بالاخره یه 2 تا 4 تایی کردی، به هر حال شما مطمئن باش حالا تو سافری که این اتفاق میفته. یعنی یکی از پادکست‌هایی که گوش میدم دقیقاً همینم میگفتیم. مثلا پدر من 25 سال کارخونه داشته، 25 سال واقعا پیر شده توی این بیزنس، هر روز با مثلا افراد مختلف سر و کله زدن. این مسیری که بابای من رفته بود اینقدر خودشو داغم کرده تو سافر اینداستری میشه تو 7 سال برفاز رفت، تو خیلی سال کمتر. الان به نظر من خفن ترین منطقه قضیه همینه. یعنی من که ادی اند اف دی که باید کارا رو بکنم، حالا 9 تا 5 10 حقوقم که دارم میگیرم، حالا چه اینجا کار کنم چه واسه خودم کار کنم، ریس کردم برای یا پول دارم در میارم، حداقل بذار حداقل یه تیکت لاتاری هم تنگش باشه. یعنی من اگه من که دارم کار میکنم، ولی مثلا من با خیلی دوستام اینطوریم که تو که داری کارتو میکنی حداقل یه استاکی چیزی اگه نمیدم برو یه شرکت دیگه، تو که داری کار میکنی، تو که داری وقت رو میذاری، حقوقت هم که حالا بگو با فرق 10-20 هزار دلار با این کمپانی با اون کمپانی فرق نمیکنه، حداقل یه تیکت لاتاری، یه انگیزه چیزی شاید شد. دقیقاً. و همونی که اون شاید شده هستش که باعث میشه تو مثلا انگیزه بده، بپری روش و مثلا یه چیزو شروع کنی انجام بدی. و حالا همون بیشتر صحبت من اینه که به اون خیلی اون حس اول انجام مثلا یه استارتاپ شروع کردن یه پروژه خیلی خوبه، بگیره خیلی خوبه، ولی تو الان نادمی ها ما تو شطرنجی کنیم. حرف اول میم جی پادکست ما میم جی. آره اسم فعلا چیزه پرایوت تا بعدا مثلا. و حالا یه قضیه دیگه که به نظر من خیلی مهمه، این دراما. به نظر من واقعا یکی از دوستام همیشه اینو به من میگه که آقا چه شما میخوای کوفاندر پیدا کنی، چه میخوای مثلا ما خیلی وقت تو همین شرکتی که من کار میکنم فول تایم میریم توی اینترویو که یکی رو مثلا استخدام بکنیم، میگه که آقا این قضیه که آقا یارو تاکسیک نباشه، دراما نباشه خیلی مهمه. یعنی این بحث کالچرالی. ببین مثلا الان مثلا نتفلیکس میاد میگه که آقا اینقدر بدبختی داری که اصلا حوصله تاکسیک. میگه مثلا آقا we don't want to hire brilliant jerks، اصطلاح خودشون. میگه آقا آدم باهوش خیلی خفن ولی کسی باشه که نشه باش درست حرف زد، آدمی باشه که نگاتیویتی بیاره، انرژی منفی بیاره، هر روز با یه داستانی باید سر و کله بزنیم، اون به درد ما نمیخوره. شما اگه تکنولوژی هم مثلا یا حالا هر تکنیکال اسکیل رو یه مقدار توش ضعیف داری، اگر آدمی باشه که از نظر کالچرالی فیت خوب باشی، اوکی میای یاد میگیریم، میای تکنیکال رو یادت میدیم، ولی اون دراما و اون تاکسیک بودن و اونا رو خیلی نمیشه کارش کرد. یعنی یا خیلی زمان میبره. ما 2 سال پیش یه پروژکت یه پروداکت منیجر استخدام کرده بودیم و اینا، بعد این هر موقع میومد تو میتینگ مثلا تو به ما میای تو میتینگ و اینا چطوری و اینا امیزینگ و مثلا همه چی خوبه و اینا و هست، یعنی خالی هم نمیمونم. یاد گرفتم اینجوری کنم زندگیمو تو روزمره و خوش داره میگذره واقعا. و داشتم بعد این هر روز هی میومد، یعنی مثلا میخواست فاز بده که ما خیلی داریم کار میکنیم ولی هی میومد میگفتش که I'm tired like I'm buried under work و اینا. 3 بار این کارو کرد، گفتم با خدافظ بابا انرژی منم میگیری. من میام تو میتینگ با هم اشغال کنیم، هر روز خستم. چون هر کسی واقعا تو زندگیش بابا 1000 تا درد داره. کیه که مثلا بگه من هیچ مشکل ندارم، هیچ مثلا دغدغه ندارم؟ قضیه اینه که دیگه الان داریم ما هم کار میکنیم دیگه، این که تو بخوای حالا بیای این قضیه رو تشدید کنی و هی انرژی منفی رو پخش بکنی، بعد ببین دقیقاً هم عین یک زالو میمونه یا یه سم میمونه که میاد تیمو خراب میکنه. یا میبینی 10 نفر رو یه نفر هایر کردی، میاد 10 نفر رو هم مثلا کارشون کارآمدیشون افیشنسیشون میاد پایین یا حالا هر جور دیگه. حتی یکم از دست خودم من ناراحتم. حالا من اینجا دارم جو میدم میگم مثلا من اونیم که همیشه خوشحالم اینا، ولی اتفاقا عامل اختشاشو نمیدونم عامل حال بدی و قر زدن و اینا منم. یعنی اصلا من با خنده قر میزنم، با خنده میرینم تو اعصاب یارو. آره ولی عامل اصلی رو پیدا کردی. آره نه من خودم رو خودم خیلی دارم کار میکنم. ببین من میگم من حالا همه اینا رو تو استارتاپ داری میگی و اینا، آخرش هم مثلا شرکت زدی، ولی خب شرکت زدی برای چی؟ اصلا حالا بحث پول و استارتاپ و موفقیت و اینا رو بذاری کنار،
ادین اویده تو یه مجسمه ساز داره نقاشی زود که نقاشی نمیخوام بکشم سری نقاشی بکشم برسم به مثلا به مسابقات نقاشی و نمیدونم سری برسم به نمایشگاه. میخوای لذت ببری از پروسه کارت، میخوای منیفست کنی، به خودت میخوای احترام بذاری، میخوای بهترین. و وقتی با تو تیمی داری کار میکنی که من اتفاقا 2-3 تا میتینگامو با تیم دیزاینم کنسل کردم به خاطر اینکه یه دیزاین سینک بود که خیلی اوپن اندد بود، یعنی قرار بود بریم توش که فقط مثلا راجع به پروداکت ها صحبت بکنیم و راجع به مثلا اواردایی که دیزاینرها گرفتن اینا صحبت بکنیم. I didn't see them excited، یعنی اونقدری که مثلا اون دوست داشتم مثلا الان برم بگم آقا دیدیم اون این کارو کرد، این کارو کرد، اون کارو کرد. اینجوری خدافظ آقا، من اون انرژی ازتون نمیگیرم. میدونی این میتینگ برای من خیلی جذاب نیست، من ترجیح میدم برم با اینا مثلا جلسه بشینم. میدونی دقیقاً. و الانم دوستات همه دارن اینطوری میشن دیگه، با آدمایی میشینی که ازشون انرژی بگیری دیگه. آره خیلی مهمه بگیری. چون خود انقدر خسته میشی، فاوندرت باید بگه پاشو داشتم پاشو. حالا فاوندرت هم داون باشه، حالا بخوای حال اونم خوب آره کنی، بابا بیا بابا بعد جمعش. دقیقاً. این طولانی مدتش دوباره اون مشکلات خودشو ایجاد میکنه. و حالا میگم در کل این پارامترهایی که به نظر من نه واقعا ببین من شاید برگردمم خیلی محتاطانه تر عمل میکنم، ولی اصلا نمیتونی اشتباه رو نکنی. باز میکنم. آره یعنی اصلا نکتهش همینه و اون لذت هست. مثلا من کدینگو نمیکنم که بگم آقا من حالا بابا اینم یه فیچری خواست بذار دهنش سرویس بذار واسش میزنیم یا هر چیزی. واقعا مثلا میرفتم توی میتینگ به یارو میگفتم مثلا میگفت فلان فیچر رو داریم نداشتیم، میگفتم آره داریم. نشستم نه ولی خستم باید بشی. آره خستم میشه ولی تایم هم نمیفهمیدم. من به همه میگم آقا اگر یه کاری رو انجام میدی و از گذر زمان رو متوجه نمیشی، این شاید یه پارامتری که واقعا اونقدر علاقه داری به این کار و میتونی توش موفق باشی، یعنی شانس موفقیتت میره بالاتر که اون کار رو انجام بدی. و این واسه من بوده. مثلا توی موقعی که تو دانشگاه کار مثلا برنامه‌نویسی می‌کردم، اسایمنت انجام میدادم، چه میدونم مثلا یه درس فیزیکو میخوندم خیلی رو اعصابم بود، یا شیمی رو مثلا حال نمی‌کردم، ولی این یه کارو زمان که میگذشت من انگار من هنوز غرق در مثلا فکره بودم، هنوز میومدم. خسته میشی رو از یه طرف دیگه گفتم. ببین خسته میشی بعضی موقع به نفعته، یا حداقل میتونی یه کاری کنی به نفعت باشه. چون وقتی جوونی هر چی یارو میگه میری میزنی، انرژی هم داری میری میزنی، ولی وقتی خسته میشی میفهمی که اوه من باید الان لیستم و پرایوریتیشو درست بکنم. آره. 2 تا کارم بیشتر حوصله ندارم بکنم. میشینی تحقیق که کدوم 2 تا کار بیشتر فقط میتونم، چون دیگه حوصله نداری، انرژی نداری. آره. یعنی یکم اون انرژی جوانی رو از دست میدی، میتونی یه کاری کنی به نفعت بشه. چون وقتی میفهمی که اوکی من الان چون انرژیم خیلی محدوده باید پرایورتایز بکنم، باید اولویت بندی کنم. دقیقاً. در صورتی که اگه خسته نشی همه کاری میکنی. آره اون دیگه، یعنی اون اصطلاحاً اون برن اوته یا اون مرزی که تو بالاخره یه جایی، همیشه من میگم آقا یه جا باید خط بکشی دیگه. تو هر حالا رابطه‌ای، تو هر قضیه‌ای به نظرم از یه جایی به بعد اوکی میری جلو و یه جایی هم دیگه بگی اوکی دیگه از اینجا بیشتر دیگه این this is too much دیگه. مثلا قضیه‌ای که باید یه اصلا یه آلرت، یه چیزی تو ذهنت، یه زنگی بخوره که یه زنگولکی بیاد بالا سرت که آقا شاید داری یه کاری اشتباه انجام میدی. تو اصلا نباید هر شب مثلا بیدار بمونی فلان بکنی، کد بزنی، هر چیزی. یا یه سری کارا رو ممکنه باید ببینی چجوری میتونی اسمارت‌تر، باهوش‌تر انجام بدی، یا چه پروسه هایی داره اشتباه انجام میشه، شاید یه استانداردی رو تو دنبال نکردی یا هر قضیه دیگه. به نظرم این مسائل بود. ولی آره حالا خلاصه ولی دمت گرم مسعود، مرسی که راجع به این موضوع صحبت کردی و به نظر من اصلا همینا رو باید آدم صحبت بکنه، اینا رو باید بشکافه. چون الان مثلا خیلی دیدم مد شده، مثلا خیلی از آدما میان میگن که دیگه مد شده که هر کی شکست میخوره بیاد با مثلا با افتخار میاد میگه من شکست خوردم و اینا، در صورتی که اصلا همینه. میدونی یعنی تو فقط باید تو من الان دیروز داشتم پلی استیشن بازی میکردم و دوستم اینجوری بودم که تو میپری بالا، میپری نمیره بالا، بعد میای عقب، بعد میکشتت، بعد دوباره از اول از چک پوینت شروع میشه، بعد انقدر این کارو میکنی تا میفهمی که اوکی اونجا نمیره، این انقدر بپره، اینقدر میپره، اون اونجا آره، اونو میزنه. یعنی همینه دیگه. اصلا میبری دیگه. اسمش اشتباه نیست، اسمش فیدبکه. تو داری میگی آقا من اینو فشار دادم، از اون ورش زد بیرون،
اشتباه نکردی. آره. اگر نمی‌کردی نمیدونستی، اگر نمی‌کردی من سورپرایز بودم، اگر نمی‌کردی دفعه اول رسیده بودی من شک کرده بودم. میدونی یعنی تو اتفاقا یه آدم پرتری هستی که میدونی اگه اونجا این کارو کنم اینطوری میشه، اگه این کارو کنم اونجوری میشه، اگه اون کارو کنم اینجوری میشه. اصلا اسمش اشتباه نیست. اصلا زندگی همینه. آقا آب میای بخوری میذاری لباست اشتوتی که ندی فهمیدی که سایز دهنت دست نیست. دقیقاً همینه. آره کاملا موافقم با صحبتی که میکنی و به نظرم آره این چیزایی بعد حالا میدونی مثلا هر کدوم اینا یه سری چیزای کوچولو اینجا یکی توی مثلا آقا توی ارتباط مثلا کلامی توی اونم یه سری پارامترهای کانسیدر کردم مثلا تو استارتاپ اول دوم خیلی هاشو من اشتباه میکردم که مثلا باعث حالا موفقیت نشده یا هر چیزی مثلا یه سریشو تو استیج اول باید بدونم نمیدونم این پارامتر رو ملاحظه کنم توی کدینگ هم این پارامتر رو ملاحظه کنم چه میدونم سکیوریتی رو بهتر انجام بدم و اینا کنار هم که جدا بذاری مثل یه پازل میشه که توی کار انومت یا ان پلاس 1 میفهمی که آره الان اینا رو دیگه مثل روز اولت انجام نمیدی یا اینا رو دیگه واقعا خودت چشیدی و اون تا اون یه چیزی رو واقعا نچشه آدم نمیتونه بیاد بگه که دقیقاً فکر کنم که از پادکست خودت بود که یکی از بچه‌ها میگفت که شما زمانی یک چیزی رو ارزشش رو میدونی که از دست بدی و تا زمانی که از دستش ندی واقعا نچشیدی اون مثلا نبودن اون قضیه رو واقعا با جون دل متوجه نمیشی و یه سری مسیر آدم باید بره یعنی یه سری کار رو باید بکنه فقط قضیه چیه من دوست داشتم من آدمی بودم که همیشه آقا لیتس گو آقا ایده است فلان یعنی آدم هنزانی بودم آدمی بودم که دوست داشتم به سمت جلو حرکت کنم خیلیا از ریسک کردن میترسن حالا هر کدوم از اینا مثلا من ممکنه یه مقدار پولی هم گذاشتم ولی یه آهنگی اومد اوکی ببین ولی این حرفی که تو داری میزنی کلا من خودم شخصا انقدر این اتفاق برات میفته که پترنا رو میبینی یعنی مثلا من اگه ریحونم نشد خوشحالم میدونی چون اگه ریحونم نشده میگن it's not rejection it's redirection چون اگر ریحونم شده بود احتمالاً من الان مونده بودم ایران مونده بودی آره یا بعد مثلا نمی اومدم اینجا بعد نمی اومدم مثلا ترایبو بزنم حالا ترایب بشه یا نشم دوباره همین نتیجه رو میگیرم ازش بعدی رو بعد ببینم چیکار میکنم همیشه میدونی دیگه اگه 2-0 هم عقب باشی ولی 3-2 ببری اصلا مهم نیست میدونی یعنی اگه پنالتی هم نزدی تو ولی باز ببری winning takes care of everything دقیقاً نه واقعا اون همون قضیه هست که تو رو همیشه رو به جلو یعنی حرکت رو به جلو من مثلا پا میشم آقا مثلا همین سر حالا یه استارتاپ بوده یا هر کاری که مثلا اون شبش واقعا خیلی عصبانی هستید اون روزی که میخوای مثلا خودت رو ببری یعنی اون تصمیم رو تو ذهنت میگیری که آقا مثلا این دیگه اون با اون رویایی که خودت مثلا تو ذهنت چیدی فاصله داره و به اون باور میرسی که شاید دیگه باید اصطلاحاً به قول خودت قطع کنی خیلی سخته یعنی میای مرور میکنی که یکم که بگذره باید ایموشنالی هم یکم دیسکانکت کنی خودتو یعنی اولش که جوونیم خیلی با عشق و اینا شروع میشه یکم دیگه جدی میشه کار یکم باید خیلی پروفشنال تر و it's not personal میدونی همین اینو میخوام بگم که آره اولش اینطوری است مثلا چند روز ولی دیگه من خودم شخصیتا دقیقاً همون حالتم که هفته دوم دیگه میگم آقا ولش کن دیگه تموم شد آقا میرم یه جیم میرم اصلا یه انگار یه رفرش میکنم لباس جدید میرم میگیرم انگار مثلا شدم یه آدم جدید و با کاملا یه دنیای جدید و اصلا دیگه فکر نمیکنم فقط هر کدوم اونا رو به عنوان مثلا یه سری بایدها نبایدها واسه خودم اینا صرفا واسه خودم تو ذهنم هست که حواسمو بیشتر جمع کنم وگرنه باز میگم برگردم شاید همون رو انجام بدم یا مشابهش رو انجام بدم حالا به نحو بهتر و اینه که به نظرم جذابه و باعث میشه که لااقل میدونی چیه سهیل من میدونم که به بتالتم نگذروندم یعنی مثلا این 2 سال من میتونستم برم حالا پارتی که واقعا نمیشد بکنم ولی حالا فرض کن مثلا کووید نبود تا اینکه مثلا من بیام هر روز بیام اینور اونور و بیرون و حالا اون فان که آدم باید داشته باشه تو زندگیش اون که اصلا حرفی نیست ولی از اون ورشم مثلا رفقایی دارم که مثلا کامل دیگه واقعا گذاشتن روی مثلا فان و اینا من خودم شخصیتاً خیلی دوست دارم که بالانس رو رعایت کنم در این حالی که میخوام فان داشته باشم زندگیمو بگذرونم آدمی میگم که اصلا نمیخوام اون فیلینگ نرد رو به دوستان بدم میگم که لااقل من تو این پندمیکی یه کاری کردم به
یه سری تستایی کردم، با 4 تا آدم جدید آشنا شدم و یه سری چیز دستگیرم شد. این خیلی ارزشمنده. یعنی اون بعد تجربه هم یه سری چیزا نیست که من برم بخرم. من اگه 1 میلیون دلارم بدم مثلا پکیج فلانو برم بخرم، اون فایده نداره. اینا که مثلا پکیج میفروشن یا فلان، باید واقعا انجامش بدی، بیفتی توش و از هر کدوم از اینای مثلا تک هوم لسن یه چیزی بگیری تا تو بعدیا بهتر انجامش بدی. کلا 100 سال اینجاییم دیگه، بذار حالشو ببریم. آره دیگه. بذار بزرگترین ریسک هم بگم. من اونایی که اصلا ریسک نمیکنن نمیفهمم. یعنی اینجوری که چرا، یعنی رو چه حسابی، یعنی ازگل مثلا اینطوری گفته بود بزرگترین ریسک نکردن. واقعا اینه قضیه. و حالا یه چیز دیگه هم که موردی گفتی، این که باید از مسیر لذت ببری. حالا مثلا شما همین ترایو انجام میدی یا جای دیگه باید یاد بگیری. آره، این جمله‌ای که فیروز نادری هم میگه من خیلی قبول دارم. ما همیشه تو ذهنمون میگیم آقا من بذار کنکور رو بدم، بعدش مثلا عشق و حال میکنم، بذار من این استارتاپ ها رو بزنم موفق بشه، بعدش عشق و حال میکنم، بذار من مثلا دانشگاهم تموم بشه. آقا همون تایمی هم که هستی، اولا که از اون مسیر لذت ببر، از اون جورنی، و همون تایم هم باید فان داشته باشی. یعنی اگه کسی هم هستش که 1 سال پشت هم داره مثلا میشینه اصلا فان نداشته باشه، اونم اشتباهه. یعنی باید همون تایم هم فان داشته باشی. یعنی دقیقاً مثل همون میگن تخم مرغ رو توی یه دونه سبد نظر، تو با این فرض برو که آقا ممکنه کاملا شکست بخوره، بعدش نه بگی کاش که من اون 3 سالو لااقل باز به خودم میرسیدم فلان میکردم. اگر باید به خودت برسی، به خودت برس و خودت موثر بودی تو این قضیه. اگر باید فان داشته باشی، بذار تو برنامه‌ات، باید با دوستات بری هنگ اوت کنی، از هر نوعی میتونی استفاده کنی استفاده بکن و اینطور نباشه که 100-0 زمان مثلا زندگیت رو بذاری الوکیت کنی به مثلا یه کاری که ریسکش خیلی بالاست. دقیقاً مثل اینکه فقط بری سهام یه دونه شرکت رو بخری و دیگه مثلا هیچ کار دیگه نکنی با پولت، هم هر چی که پول داری بذاری رو اون. خب اینم قطعا درست نیست. یه مقدار باید رو سرگرمیت اینوست کنی، یه مقدار باید روی مثلا مطالعات جانبی اگه می‌خوای بکنی، یا مسافرت بری و کارهای دیگه‌ای که یه جوری بالانس بکنه این قضیه رو. عالی. خب مسعود خیلی خیلی دمت گرم. میگم باز مرسی که تمام این حرفا رو زدی. من مطمئنم که این حرفا خیلی خیلی آرامش میده به خیلیایی که دارن تو مسیرن یا میخوان شروع کنن یا شروع کردن، بدونن که این پترنه هست. اشتباه میکنی اشکال نداره، ازش یاد میگیری، یادم گرفتی بازم اشتباه میکنی و اینقدر میکنی تا پترنش بیاد دستت و خودتو یواش یواش اداپت بکنی با شرایط دیگه. من امیدوارم که هر راهی بعد از این استارتاپت هم مطمئنم، یعنی چون برای منم اینطوری بوده، اول یه استارتاپ زدی، بعد یکم دیگه زدی، بعد یکم دیگه زدی، هر بار یکم بهتر، هر بار یکم بهتر، 1% هر روز بهتر از دیروز. و امیدوارم که یه بار باید بشیم صحبت کنیم به عنوان یه میلیونر که اینجا نشستی و هم استارتاپ کلی تاثیر گذاشته رو کمپانی‌های دیگه و همین که کلی آدم یه روزی میان منشن میکنن که ما از مسعود اینا رو یاد گرفتیم. حتما ان شاءالله. دمت گرم که آره حالا باز با هم صحبت کنیم و بیشتر هم دوست داشتم که اون حالا کانکشنه باشه و با بچه‌های ترایب و اینا بتونیم حالا یه زمانی ان شاءالله برگشت مسافرت. آره من یه ایران برم اومدم و یه ایران کنیم نتورکینگ کردن. دمت گرم. خیلی خوشحال شدم. دمت هم گرم. ان شاءالله که روز خوبی داشته باشی. خداحافظ. چاکریم. خداحافظ.